سلام، خوش اومدین به دیر وقت، پادکستی که توش من و رفیقام میشینیم راجع به موضوعات مختلف به حرفای همدیگه گوش میدیم. و اما مهمونی که اولین مهمون این ور سالی که دارم حسین آقای افشاری، که آقا دمت گرم که اومدی و خیلی من تو رو دورا دور از سالیان خیلی دور میشناسم و دیدم تو اینستاگرام و اینا. و به نظر من تو رو در واقع جزو فاوندرهای کلاکت میشناسم. یعنی من چیزی که از تو میشناسم اینه که تو یه کسی هستی و حالا همه اینا رو ازت میپرسم. کلاکت رو هم من یک ایجنسی تبلیغات میشناسم که فکر کنم خیلی دقیقم نیست، یعنی فکر کنم خیلی کار دیگه میکردین که من اینشو خیلی بیشتر همه دیده بودم و اینا. و بین در واقع کار تبلیغاتی که من میدیدم، خلاقیتی که توی کلاکت بود یه چیزی بود که چش آدم میگرفت و مثلا آدم یادش میموند و اینا. واسه همین به نظر من تو جزو افرادی هستی که خلاقیتت اون کاریه که به عنوان کار اصلی داری انجام میدی و این واسه من خیلی با ارزشه. حالا الانم که دیگه اومدی تو یوتیوب و به واسطه یه مثلا ولاگ و ویدیو یه خورده با خودت هم بیشتر بچه‌ها به صورت پابلیک آشنا میشن، همه اینش هم خیلی باحال تره و دیگه گفتم فرصت خوبیه که یه مکالمه هم داشته باشیم. حسین جون سال نوت هم مبارک. خوبی؟ سال نوتون مبارک. سلام عزیزم، خیلی خوشحالم اتفاقا اومدم توی برنامه قربونت، تو. منم من خیلی اینطوری. دوست دارم برنامه رو، یعنی دوست دارم همینجوری این برنامه بگیریم از صحبت کردن با آدمای مختلف واقعا لذت میبرم. آره و منم همینطور. همه اینایی که گفتی، تمام این چیزایی که گفتی تیکه تیکه درسته، نه اینکه به کلیتش بگم درسته و خیلی بیشتر تعریفش بکنیم که بگم چیه. مثلا داری میگی که کلاکتی آژانس تبلیغاتیه. آره، آژانس تبلیغاتی شد در صورتی که اولش یک استودیو بود، یعنی یک استودیوی ساده‌ای بود که چند تا جوون داشتن با هم ویدیو میساختن و اینا، و بیشتر سمت محتوا سازی بود، بعد رفت سمت تبلیغات بیشتر. و آره، همه اینا که داری میگی تیکه تیکه همشون درسته، این که من فاوندرش بودم اینا همش درسته، ولی جای حرف داره، جای بحث داره، میتونی دربارش الان حرف همه بزنیم. رو آره میریم تو. آره آره عزیزم. ازت این میخوام که که یوتیوب هم هست، یوتیوب هم این آره که خودم اومدم خیلی دلیه. حالا اینا رو بازم میگم، با هم دربارش حرف میزنیم. خیلی دوست داشتم که تو این محتوا باشم. آره یوتیوب خیلی واسه منم خیلی کار دلی تریه و اینا، ولی یکم برگردیم عقب‌تر. پس از این استودیوهای خلاقانه بودین شما، درست میگم؟ آره خیلی آره زیاد هست تو دقیقا. تهران، زیاد میبینم. آره خیلی ولی داستان شما بامزه‌ای فوکس داریم رو ما. ویدیو بودین، درسته؟ آلین ببین، ما موقعی که شروع کردیم به کار کردن، میخوام جو رو بهت بگم که چی بود تو کشور، چه شکلی بود. مدیای اصلی تلویزیون بود. خب چه حالا سالی؟ دقیقا چه سالی بود و بعد بهت بگم، حدود 92 3 بود فکر اوکی میکنم. اوکی. جو تلویزیون بود، اینترنت تازه داشت شکل میگرفت، آپارات تازه راه افتاده بود، یه مخصوصی نداشت آپارات. اولین برنامه‌ای که رضا رشیدپور ساخت یادته؟ آره آره آپارات پخش اولین شد. برنامه‌ای که آپارات پخش کرد برنامه رضا رشیدپور. ما دقیقا همزمان با اون بودیم. میخوام بگم مال کیه این داستان‌ها. این که حالا ماها بلد بودیم چی کار کنیم و یکی فیلمبردار بود، یکی خلاق بود، یکی ادیتور بود، و اینا همه با هم دیگه جمع شدیم. اینو به جرئت میگم که بابا ما اولین شو اینترنتی رو ساختیم، اسمش کرگدن شو بود. یعنی قبل از کلاکت و اینا اصلا این کرگدن شو بیشتر بولد شد، چون کلاکت یه چیز دیگه ای بود. جمع شدن ما 5 نفر با هم دیگه سر کرگدن شو بود که آره شکل اصلا گرفت. یادم رفته بود کرگدن شو رو، الان که آره گفتی یادم آره اومد که تو اینستاگرام شما با اون کرگدن شو ترکیدین همتون فکر کنم. آفرین. تو اینستاگرام میشد 15 ثانیه درسته گذاشت، آره. ما تبلیغ رو میذاشتیم تو اینستاگرام، بعد میرفتیم توی آپارات یه چیزی حدود برنامه 45 دقیقه‌ای آپلود میکردیم. بعد اون موقع این برنامه خیلی ویو میگرفت، یا مثلا 13-14 هزار تا ویو میگرفت تو آپارات. جوری شد که آپارات زنگ زد، ما رو دعوت کرد بیاد بشین با هم حرف بزنیم ببینیم چه خبره. عجب. یعنی اون موقع خیلی عجیب بود دیگه، تو اینترنت چنین چیزی وجود نداشت. بعد چی بود؟ ما چی کار آوردیم. میکردین تو کرگدن شو بیشتر؟ آخر اینم خیلی بامزه است، اینکه من و فرشید و ابی و سامان و مصطفی بودیم با هم دیگه این کار رو شروع کردیم. ذهنیتمون ذهنیت تلویزیون بود. مهران مدیری بود که اومده بود حالا تو اینترنت، یعنی تازه داشتیم با خودمون فکر کردیم که چه برنامه بسازیم.
ما دقیقا شبیه شوهای مهراب مدیری، نه سریالی، این آیتم که بیس آیتم بودین. میساز آیتم میساختیم میآوردیم جلو. یکی نمیدونم برنامه، بعد برنامه اسم عجیب، چون از مدیوم تلویزیونی نام زده بودیم بیرون، میتونستیم خلاقیتمون رو خیلی بیشتر نشون بدیم توش. مثلا برنامه من که میگرفتم یه ذره برنامه جدی‌تری بود، مکانهای مختلفی رو تو تهران معرفی میکرد. حتی به این فکر کرده بودم که من میتونم برم یک گوشه ای از ولیعصر رو نشون بدم، بگم اینجا میتونی بشینی سیگار بکشی، اونو معرفی کنم. در این حد که ما اون سال اولین ویدیو هم که گرفتیم املتی گل‌ها یا املتی علی املتی یا مهدی املتی بود، یه چنین چیزی بود، رفتم معرفی کردم. یعنی ما املتی معرفی می‌کردیم. اسم برنامه رو گذاشته بودیم اونجا. اسم آیتم اسمش اونجا بود. من حتی خوشویی مثلا معرفی کردم تو یکی از برنامه‌ها. فرشید برنامه آیتمایی مثلا فانش رو میساخت، آیتمایی مثلا مقایسه ماشینای فانو میساخت. ما ماشین رو مقایسه نمی‌کردیم، ما میرفتیم صندوق عقب ماشینای 3 تا ماشین رو با هم مقایسه می‌کردیم که آدم توش جا میشه یا نه. یعنی این خلاقیت تو آره تک تک آره. آیتما بود، خیلی بامزه بود، خیلی چیز جالبی داشت اون موقع که رفت این جلوتر سریالی تر شد. البته دیگه از آیتم در من شد سریالی زده. دو تا موضوع توش هست. یکی این که به نظرم یکی کم که آیتمی بود باعث شد تو اینستاگرام یه خورده بیشتر دیده شه، چون آیتما کوتاهن عموما، ورژن مثلا 15 ثانیه‌ای از توش میشد در آورد، یا مثلا تیکه هاش و اینا. و بعد هم این که یه خارج باکس فکر کردنی بود که مثلا تم رایج بود، یعنی تو عموما یه چیز متفاوتی قرار بود ببینی، حالا حتی اگر تایتلشو بخونی یه مثلا ذهنیتی بهت بده، ولی عموما یه اتفاق دیگه ای میافتاد. اینا خیلی جالب بود. ولی یه لحظه سر کرگرن شو وایسیم. شما یه سری آدمی که این شما توانایی برنامه سازی رو داشتین اون موقع، بذاریم بریم عقب‌تر ببینیم که چرا تو توانایی رو داشتی. یعنی مثلا تو خودت تحصیلات دانشگاهت مرتبطه، یا مثلا چه جوری علاقه مند شدی به این کار اصلا؟ ببین نه، ما هیچ کدوم چرا فرشی تحصیلات دانشگاهش مرتبط بود، ولی من کامپیوتر خوندم و یه آدم درس نخون که کاردانیمو 6 سال طول کشید بگیرم، 12 ترم شت. طول کشید گرفتم. اصلا نمیرفتم دیگه، دانشگاه هم شهرستان بود، فقط محض تفریح همینجوری میرفتیم میومدیم. کلم باد داشت، اصلا برام مهم نبود درس خوندن، روزگار اصلا اهمیتی نداشت برام. قیمت هم اینجوری نبود که الان هست، اینم بگم. من 19,000 تومان پول اجاره خونه میدادم تو اون شهرستان ماهی. 19,000 تومان خنده داره. آره و واقعا. اینا حتی برای اون موقع هم ارزون بود. خواهم بگم چقدر بذارم تو ارزون بوده متولد دیگه. چندی؟ من متولد 66ام. 66. من فکرم آره 68. اوکی شور. آره آره همون. من 66. تو بچه‌ها من بزرگترینشون بودم. من پس متولد 66ام. کلاک تو همه این ماجرا مال بعد دانشگاه است ها؟ کلاکت مال بعد از دانشگاهه که دانشگاه اینقدر منو خسته کرد، تصمیم گرفتم برم سربازی. سال 91 من اقدام کردم برای سربازی رفتن. همون زمان 91 میشه 2011 فکر میکنم حدوداً، که من اینستاگرامم هم راه انداختم. یه اینستاگرام ساختم، بلد بودم یه ذره عکاسی کنم، دوربین گرفته بودم، داشتم باش کار میکردم، عکس میگرفتم هر روز. سرگرم دوربین و عکاسی از چیزهای مختلف بودم، گل و گیاه گرفته تا خیابون و اینا. اولش که عکاسی میکنی تو نمیدونی که چه کاتگوری رو دوست داری انتخاب کنی، بری مثلا تبدیل شی به اون عکاس استریت فوتوگرافر میخوای بشی، یا مثلا میخوای ماکرو بگیری یا اینجور چیزا. برای همین عمومی میگیری تا ببینی دستت بیاد دیگه. ولی با اون موقع ها دوربین من دیگه، یعنی تو تازه رفتی دوربین رو آره گرفتی و شروع. اوکی. آفرین. اصلا اون موقع مثلا عکاسی با موبایل خیلی شکل نگرفته بود، آره آخه دوربینی اولاش نبود بود روش اصلا تازه. موبایل. آره دوربین نبود، مال زمان 4S 4 اپل اون موقع. دوربین موبایل خیلی هنوز جا نیفتاده بود که چی کار میکنن باهاش. و من یادمه که 2011 یه دونه اینستاگرام آوردم بالا. سال 91 رفتم سربازی، یه چند تا عکس گرفتم گذاشتم کنار، یه دونم پست کردم، یعنی یکی دو تا پست کردم گذاشتم کنار اینستاگرام. رفتم برگشتم از سربازی سال 91 از چیز رفتم، چی بود، برج 6 رفتم، چی بهش میگن، آموزشی.
آموزشی، آفرین. آموزشی رو رفتم 2 ماه از دنیا بیخبر، از اینترنت و دنیا و تلفن این کارتیا بود. برگشتم دیدم که اینستاگرام چه جدید شده، چه ایرانی‌ها یه ذره اومدن توش، داره همینجوری جون میگیره. اینجا بود که اینستاگرام یه ذره بیشتر شکل گرفت. بجز کار عکاسی که میکردم با مجله مثلا یه چیز خانوادگی طور بود، اسم مجله یادم نمیاد، با اون کار میکردم و در کنارش با موبایلم شروع کردیم عکاسی کردن. اون موقع من مینیمالیست بودم، با موبایل عکسای مینیمال میگرفتم تو اینستاگرام میذاشتم. اینستاگرام من شکل گرفت اومد بالا، من یه ذره فالوور گرفتم اینجا. بعد اینا هنوز کلاکتی وجود نداره ها اینجاها هنوز. بعد اینستاگرام که یه ذره بیشتر شد، بچه‌ها رو بیشتر شناختیم، یه جمعی شکل گرفت، شروع کردن اینستامیت گذاشتن. دوستام از نزدیکام کسایی بودن که تو این جمع بودن، بیشتر با هم دیگه آشنا شدیم ماها، مثل نگین، شقایق، مهسا نعمت، روزبه اون موقع دوستم، اینا با هم دیگه یک کامیونیتی داشتیم، این کارا رو دیگه میرفتیم و اینا. اینم باز هنوز کلاکت نیومده بود. من اگه خیلی دارم دیتیل میگم جلومو بگیرا، چون دیتیل بگم رفتم سالها رفتم. ردیف راحت باش. بعد این که دیگه گذشت، این سامیت دوم یعنی بعدی که شکل گرفت مال علیرضا تخشاب و علیرضا، اون یکی 2 تا علیرضا بودن، یعنی علیرضا و علیرضا فامیلیشون هم نمیاد، اونها خیلی معروف بودن اون موقع. منم دعوت کردم، منم رفتم، ما هم رفتیم. اینجا دیگه یه ذره بیشتر جون گرفت، من و مسعود شاهی دوستم با هم دیگه آشنا شدیم، نه تو این سامیت، از دوستای قدیمیم بود. گفتم مسعود من بلدم عکاسی کنم، تو بلدی تدوین کنی. با هم دیگه نشستیم، شروع کردیم سناریو می نوشتیم تو پارک، میشستیم با هم دیگه، مثلا ایده های فیلم کوتاه در می آوردیم. یعنی هنوز مدیا اون شکلی نبود، یعنی ما همچنان تو فکر این بودیم که بریم تو سینما. یعنی اینستاگرام کلیپاش 5 ثانیه 10 ثانیه کمتر، خیلی کم بود، اصلا مربع بود عکس‌ها. این مال اون زمانه، این چیزایی که میگم. ما این کارا رو کردیم. من یه خونه‌ای داشتم تو زندگی می‌کردم، با مسعود تصمیم گرفتیم که دوتایی این خونه رو تبدیل کنیم به یک استودیو. من برم تو اتاق بشینم کار کنم، یعنی برم شبا تو اتاق بخوابم، روزا مسعود بیاد با هم ادامه بقیه خونه رو استفاده کنیم برای استودیو. رنگ زدیم و افتتاحیه گرفتیم و کلی سر صدا کردیم. اون موقع دیگه اینستاگرامرها رو میشناختم، اینفلوئنسر نبود اون موقع اینستاگرامر بودن. بچه‌ها رو میشناختم، تو 3 روز ازشون دعوت کردم، اینا دیگه تون میگم 3 روز ازشون دعوت کردم، اومدن، یه پرفورمنسی هم برگزار کردیم تو روز آخر افتتاحیه. تازه همینم خلاقیت به خرج دادیم، یعنی سعی کردیم که یک افتتاحیه 3 روزه بگیریم، نه مثل همه یک روزه سر یه ساعتی بیام. ما 3 روز افتتاحیه گرفتیم، بچه‌ها می اومدن و میرفتن و این شد که کلاکت راه افتاد. همون اون شد اینجا کلاکت. تازه ما دوتا با هم دیگه اینجا کلاکت تازه راه انداختیم. بعد ایده کرگدن شو اومد از همون بیرون. من گفتم که فرشید رو میشناسم، میدونم که یکی هستش اینجا داره پرده سبز کار میکنه، توانایی داره، خلاق، خفنه، چرا تنهایی کار کنه، بیاد ما واسش انجام میدیم. رفتم سراغ فرشید. خب اینا یکوش با هم میشستیم حرف زدیم، داستانه بامزه فرشید داره که فرشید در میرفت. بعد 1-2 جلسه خفتش کردم، پیداش کردم، آوردم نشوندم، با هم نشستیم کرگدن شو رو ساختیم که سامان دوست فرشید بود اضافه شد بهمون، ابی دوست من بود. همزمان که داشتیم کرگدن شو رو فکر میکردیم، ابی هم از اون جهت، از یه جهت دیگه از دوستای من اومد اضافه شد. ما توی کلاکت که کار عروسی میکردیم ابی کمک میکرد به من و مسعود. بعد اینجا دیگه همه رو با هم میکس کردیم. تو کار عروسی منظور تصویربرداری عروسی و ایناست؟ بله کار تصویربرداری فیلمبرداری عروسی. خب اوکی ناکن الان من الان اینو بذاریم یه لحظه تو پرانتز. یک چیز دیگه که میخوام راجع به، یعنی یک نقطه مشترکی توی مسیر به وجود اومدن کلاکت اینطور که تو داری میگی هست، اونم یه ذوق هنریه که تو مثلا دفعه اول
اصلا رفتی دوربین برداشتی و شروع کردی اون ذوق هنری خودتو بروز دادن که بیاد بشه کلاکت و اینا. دوباره میخوام یه ذره برم عقب‌تر ازت بپرسم این ذوق هنری به نظر تو از کجا میاد؟ یعنی مثلا داشتی بزرگ میشدی تو خونه و اینا، مثلا به تزریق شد؟ مال من اینطوری بوده، من مثلا به دنیا که اومدم از اولش به هم تزریق شده فیلم و سریال و موزیک که مثلا خوب و نمیدونم صحبت بکنیم راجع به یه اثر هنری و نمیدونم اینا رو من داشتم از اول. مال تو چه جوری بوده؟ نه برای من اصلا این شکلی نبوده. ببین همین اتفاقا این خیلی بخش مهم و خفنی از زندگیمه که خیلی کمتر در موردش حرف میزنم و این خیلی جای خوبیه اتفاقا در موردش حرف بزنیم. یه برهه‌ای از زندگیمه که برای من خیلی مهمه، خیلی تاثیرگذار بود. یکی از جاهایی بود که تصمیم‌های پروانه‌ای بود که باعث شد کلاً عوض بشه زندگی من. اونم این بود که اوکی من تا قبل از اینکه برم دانشگاه، تا دبیرستان که بودم، من بابام کارمنده، مامانم خونه بوده، خانه‌دار بوده و تمام دور اطرافیام همه کارمند بودن. یعنی اینجوری که تو باید بیمت رو بدی، باید بری سر کار، صبح بری شب بیای، خیلی منظم مرتب روتینتو داشته باشی و چیز هنری تومون نبوده خیلی، مثلا بگم هنرمندی تومون بوده، نه. آهنگایی که تو خونه گوش میدادیم همون هایده و ابی و اینا بوده، خیلی نرمال بوده همه چی. یه جا من با یه سری از دوستام آشنا شدم که اینا خانواده هنری داشتن. این که ما خوردیم به اینا دیگه اصلا زندگی من عوض شد. پس از طریق یه دوست و آشنایی. رفتم تو خونه زندگیشون، یه اکیپی شکل دادیم ما دختر پسر تو اون دوران سوم دبیرستان هم حدوداً. آره یه اکیپی شکل گرفت که اونا همه هنری بودن، همه بچه‌های هنرهای زیبا بودن. من توشون نبودم. من یه آدم عادی بودم که مثلا تو چی بود اسمش، فنی حرفه‌ای داشتم میخوندم. این شکلی به کامپیوتر توی هنرستان فنی حرفه‌ای طور اونا داشتم میخوندم و بچه‌هایی که تو مدرسه با هم بودن هیچ کدوم هیچ ربطی به هنر نداشتن اصلا، صفر. بغل دستیم مثلا اگه من 17 18 سالم بود، اون 23 سالش بود، 3 سال افتاده بود. اینقدر گنده با پیکان میرفتیم بیرون. ما بچه‌ها همه اهل قلیون و اینا، اصلا یه فاز دیگه، یه جای دیگه. من با اینا که وارد شدم اصلا عوض شد، همه چی عوض شد. رفتم توی خانواده‌ای دیدم که مثلا با هم میرن شمال، کتابخونه خیلی بزرگی دارن، مثلا توی خونه آهنگای پینک فلوید پخش میشه، آهنگای مثلا باب مارلی داشت پخش میشد. خیلی آهنگ زیاد بگم، انقدر من اونجا آهنگ زیاد آشنا شدم، با آدمای جدید آشنا شدم. مثلا اینجوری شد که میشستیم ما پورتیست گوش میدادیم یهو اون سن و من تازه آشنا شدم که مثلا چقدر خفنه. پورتیست درست میگن دیگه؟ پورتیست میگن، پورتیست میگن، درست میگن. آره با پورتیست آشنا شدم، وای چقدر خفنه مثلا این آهنگا چقدر عجیبن، چقدر باحالن. مثلا خواننده ها رو مغزم کار نمیکنه. عالی، اینقدر خفن بود. یا مثلا فیلم میدیدیم، میشستیم فیلم های خوب میدیدیم، بعد فیلم میشستیم در موردش حرف میزدیم، میشستیم اونو نقد میکردیم، میشستیم در موردش صحبت میکردیم. برای من اینا همش جدید بود. میدونی من تهش این که دستهای آلوده میدیدم، مثلا سینما میرفتیم خونه تهش این که بری مثلا مال فلان کارگردان بشینی نگاه کنی، بعد بیای بشینی در موردش حرف بزنی، ببینی که چی شد چی نشد و اینا، برام عجیب بود دیگه. یا یکی دیگه خاطرات همینه که مثلا ما میرفتیم شمال با بچه‌ها. اول اینکه دختر پسر میرفتیم، برای تمام دوستام عجیب بود که ما توی خانواده با دختر پسر میریم. اینا خیلی براشون مهم بود که سر ناهار شام دور هم جمع بشیم. برای من که مثلا من اردک نخورده بودم، برای من عجیب بود که اینجا یه خورش اردک درست میشد، دور هم جمع میشدن، شعر میخوندن، شب شعر داشتن. میدونی اینا برای من خیلی عجیبه ها. شاید توی خانواده‌های دیگه که آدم‌ها اینجوری بزرگ شدن توش عجیب نباشه براشون. آره نه، ولی بالاخره من کالچر اصلا یه شاکه. چیز اصلا عجیب اینجوری بودم که
چطور چقدر میشه چنین جالب. خانواده‌هایی وجود بعد داشته تو باشه این و شراب بیارن، شراب بابا بزرگ برو شرابو آها بیار، همون که اصلا بابا بابا بزرگ بزرگ شراب شراب گذاشت. میندازه. من بابا بزرگم تهش پاشو از این پاش رو پاش بندازه، شراب چیه؟ ولی این گناهه. مواجهه شدنه با این فضای اون چراغه رو تو ذهن تو روشن کرد که این علاقه ایه که تو داری. درست میگم؟ یعنی دید با هنری، مثلا انقدر تغییر درگیری داد، هنری، نمیدونم چیزای این شکلی. انقدر تغییر داد زندگیمو که قشنگ قبل اسلام بعد اسلامه. آره دیگه، از اونجا مسیر زندگیت از مثلا اونجا مشخص خیلی تر عوض. میشه. چقدر مثلا یکی جالب. دیگه کارهایی که کردیم حالا این بود که ما مثلا 4-5 تا جوون بودیم با هم دیگه میرفتیم، با خانواده هم میرفتیم و سنمون کم بود نمیتونستیم خودمون بریم، که با خانوادهشون میرفتیم و خانواده خب همه هنری. یه بار با آقای ایرج زیدنج ما رفتیم اونجا ام. و من نقاش نبودم، بچه ها نقاش بودن، منو مدل میکرد، میگفت مثلا اینجوری فیگور بگیر که بچه‌ها بتونن طرح بزنن. خب اینا برای من قفل بود دیگه، می‌دونی آره. اینجور چیزا برای من قفل بوده تو زندگیم. آره این فعالیت‌های خیلی فانیه که واقعا یه اکیپ هنری داره هم داشته باشی، خیلی خوش میگذره. مثلا خیلی ما مثلا بچه‌هایی بودیم، حالا الان همه رفیقای من ایران رفتم، الان 1-2 سال اصلا کسی از رفیقای قدیمیم نیست که با هم دیگه سازم میزدیم به خصوص. ولی مثلا تا قبل از اینکه بچه‌ها برن ما همیشه داشتیم پارتی میکردیم و یه دونه اسپیکر نداریم هیچ کدوممون، یعنی نه خونه ما نه خونه اون یکی یا نه خونه، هیچ اسپیکری وجود نداره چون ساز هست، آره. اصلا کسی موزیک نمیذاره آفرین. و مثلا یه جاذبه گردشگری شده بود خود اون، یعنی مثلا آدما بیرون دایره ما هر از چنگای مثلا دوست فلانی مثلا میومد و اونجا مثلا پشماش میریخت که مثلا اینا 7 ساعت 8 ساعت مهمونی رو اینا ساز میزنن و همه یعنی یه 20 دقیقه ما 10 دقیقه اونا یه ساعت این یکی ها مثلا همینطوری هی این میچرخید و مثلا این واسه خود منم مثلا کاملا روتینه، یعنی مثلا من خودم هم اینو دائما داشتم. یا مثلا میگم من بچه بودم، حالا از این خاطرهای اینطوری تو پادکست زیاد گفتم، ولی مثلا من بچه بودم بابام با ما یه سری بازی میکرد که من بعداً تو دانشگاه فهمیدم تمرین تئاتره. میدونی چی میگم؟ باریکلا یعنی مثلا یهو آفرین. مربیه میگفت این کارو بکنید و مثلا من اینطوری که واو من این کارو مثلا 20 ساله دارم میکنم. یا مثلا اتفاقات اینطوری اینا مثلا واسه من خیلی مثلا روتین تر و مثلا عادی تر بود و اینا. آره. ولی و میدونی این یه خورده توقع من رو هم میبره بالا از خودم، میدونی، یعنی اینطوری میشم که درست میگی، خب پس تو درست میگی. اگر الان تصمیم گرفتی کار هنری انجام بدی، تو اصلا به خاطر این پشتوانه تو اصلا حق نداری کار بد بکنی. میدونی چی میگم؟ آها میفهمم. واسه همین یهو یه ایده به ذهنم میرسه، میگم وای من اینو درست بکنم، مثلا بارمو بستم، بعد اونو هی اوورثینکش میکنم، میگم من آره. نمیتونم کنار بیام که مثلا این تو شعرم اینطوری بگم یا مثلا یه موزیک اونطوری آره. درست کنم. میدونی باز تصمیم میگیرم که پرفکشنیست این میادش یقتو میگیره. آره پرفکشنیست آخه مال من نه، یعنی من اوکی ام. میدونی یه چیز یه بار مثلا پشتوانه‌ای رو دوشمه که آره. اسم کنم نباید بکنم، چون بابام نکرده. آره. بابام مثلا کار سخیف میتونسته بازی کنه نکرده، کار مثلا بد آفرین. برنامه بد میتونسته بره نرفته. میدونی چی میگم؟ واسه این آره منم اسم میفهمم. میکنم نباید منم مثلا کار مثلا ریسکی بکنم، این خیلی آره. جلوم میگیره. یه وقتایی که ببین در مورد میبینم بازی‌ها یه چیزی بگو چون بگو رد نشدیم بگم، اون بگو یکی بگو از آره. بازی‌هایی که میگفتی دقیقا یاد همون زمانی که ما با بچه‌ها میرفتیم تو دبیرستان من، میرفتیم تو شمال دریابیشه با هم دیگه بازی میکردیم، بازی مافیا بود. خب ببین سال بهت بگم میشه مال سال 85 من رفتم دانشگاه، این مال 83 فکر کن. آره درسته. سال 83 من مافیا بازی میکردم و یادمه اینو از دانشگاه بچه‌ها آورده بودن. تو دانشگاه نمیدونم حقوق بود کجا بود، کدوم دانشگاه آره بود که منم استاد نمیدونم. دانشگاه باشین با بچه‌ها این بازی رو میکرده سر دانشگاه، اینو از اونجا آورده بودن ما اینجا بازی میکردیم و کسی نمیدونست مافیا چیه. یعنی بچه‌ها میگفتن ما یه بازی میکنیم به اسم مافیا، میگفتم مافیا چیه بابا. بعد که گذشت الان میبینم مثلا اینقدر معروف شده مافیا، واقعا اینجوری هم که بابا جمع کنیم اون کی ما بازی میکردیم با آره اینا، فیکس دم اونا باورم گرم. نمیشه. آره آره واقعا دم اونا گم. اصلا یا مثلا بازی گالری رول گردی پلی که کردیم نمی‌کردن اون زمان خیلی. اینا من.
نه آره اصلا. الان خیلی رول پلی مود شده. دقیقا آره و خیلی یا بامزه گالری بود. گردی. آره و مثلا من خودم هم اینطوری بودم که مثلا گالری دوست مامانم بوده، من دستمو گرفتن بردن اونجا، میدونی، و من الان که 26 سالمه من هنوزم پا میشم باریکلا، میرم همونجا دوباره، میدونی. آفرین. این خیلی مثلا مهمه که تو آدمای تعلق داشته باشی. این دوستم که دارم میگم، باباش اسمش محسنه، عمو محسن ما بهش میگفتیم. مهم. صاحب گالری طراحان آزادن. چه با با خاله روزیتا. آره با خاله روزی. آره اسمش رو امیدوارم درست بگم از اون موقع، تا الان یادم شاید رفته باشه. و اینجوری بود که اونا کار داشتن، آرتیستا رو می آوردن تو اونجا برگزار میکردن. ما برای اینکه مثلا آماده بشه شب میرفتیم گالری میخوابیدیم، شبو تو گالری میگذروندیم با هم دیگه. و فاز سیگار هم میگرفتیم، سیگار میکشیدیم اون موقع. چقدر چیز بامزه بود. و الان میفهمم که اون موقع چه اتفاقی واسه من افتاده ها. اینکه هنرمندای خفن میومدن کاراشون رو میذاشتن، ما میدیدیم اینا رو و الان میفهمم که چه معجزه‌ای بوده برای من آره اون واقعا چیزایی آره. که دیدم اون موقع. الان میفهمم که چه اتفاقی واسم افتاده تمامش ها، تک تک. مثلا آخه یکی در خیلی مورد محسن سالای نامجان باید بگم، حساسی خیلی هن. بامزه است. اون دوره سنی خیلی حساسه. خیلی یعنی تو با خیلی یک تفاوت، همین دوستیه دیگه، با یک تفاوت دوست من و تو الان میتونستیم در حال قلیون کشیدن توی فرهزاد باشیم. باریکلا یعنی واقعا یه دوست باریکلا. فاصله است بین این دوتا. اون ساله دقیقا یه خیلی دوست. حساسه. من 2 تا محسن جا نامجویه چی میرفتم، بود؟ اونم الان تعریف کنم. میخوام بگم که من چی میگن، وسط شکسته شدم. اصلا یه چیز عجیبی واسم اتفاق افتاده. چرا میگم برای من جذاب اینا؟ به خاطر اینکه من اونوری داشتم میرفتم، فکر کنم من مسیر داشتم اینوری میرفتم، یکی زده تو سرم گفته خب باید اینوری بری، نمیتونی اینوری بری. من شدم 2 تا رو رفتم. یعنی اینجوری باید تعریف کنم که اون زمانی که من با بچه‌ها میگشتم زمان قبل دانشگاه هم بوده. بچه‌ها دانشگاه‌های هنری رفتن، ولی خب من مسیری که داشتم میرفتم مسیر کامپیوتر بوده. خب نمیتونستم اینجا عوضش بکنم، ادامه دادم داشتم کامپیوتر میخوندم توی شهری به اسم آشتیان تو عراق. با آدمایی هم که اونجا همخونه بودم زندگی میکردم و اینا، همشون شبیه همین حالت نرمال زندگی خودم بوده که رفتم و هنری نبودن. یه زندگی هم داشتم تو ایران، تو تهران. یعنی اینکه من 2 روز تو آشتیان بودم، با اون آدما میگشتم، شبیه اون آدما، موزیکای اون آدما، فیلمای اون آدما، قلیون فلان بیسار. قلیون بدم میومده. من یه سال از کی بود، از دوم دبیرستان، نه سوم دبیرستان بعد دیگه قلیون بعد اومد دیگه نکشیدم. حالا ولی تو همون مسیر یه دونم قطع میشد این ارتباط، میومدم تهران با بچه‌های هنری، تو مسیر اونا 2 تاشو با هم حرکت میکردم. بعد چیز میشد، ترک میخوردم اینجا. هم مجبور بودم با اینا به روزگار ولی باعث بگذرونم، میشه حرف و که تو حرفشون رو بفهمم، باعث هم میشه این تو وریار بفهمم. دور نشی، باعث میشه چسبت از آره جامعه کنده نشه، چون همه اینطوری نیستن. یعنی آدمایی که اینطوری ان خیلی اقلیتن. الان که تازه تو همین اقلیت هم 90% ادان. یعنی من الان فکر میکنم اینا کدوم گالری آفرین. هست که من پاشم برم همینطوری بدون که چک کنم و مثلا مایند بلوشم بیام بیرون. الان آره امکان نداره. یعنی میدونی آره خیلی یه خورده نمیدونم حالا همیشه اینطوری بوده ما نمیدیدیم یا الان واقعا به خاطر اینستاگرام و اینا بیشتر شده، نمیدونم. ولی هر جوری هست خوش نمیگذره. یعنی برنامه آره قیاف آره. همون برنامه اکسپلوره. یعنی تو الان میری تو گالری، آفرین. ماجرا اکسپلوره، خیلی حال نمیده. موزه آره هنرهای معاصر رو من تو زندگیم ندیدم جلوش صف بکشن و مثلا اینا. آره امروز دیدم باورم نمیشد. و اینا اصلا اونایی که کسی میان نمیدونه مثلا سوژه یارو اثر هنر معاصر چیه. یارو اثر پیکاسو رو واسه 3 ثانیه نگاه میکنه و رد میشه میره. و واقعا مثلا براش تعجب داره وقتی که مثلا من میسم 10 دقیقه نگاه میکنم یه کاری رو. مثلا اینا همه اومدن که یه استوری بگیرن آقا برن. هر سال گنجینه رو میکشیدن بیرون دیگه. حالا آره هر امسال سال بود. پیکاسو گذاشته، ولی من تا جا که یادمه هر سال عیدا گنجینه رو میکشیدن، گنجینه‌ای که خود فرح پهلوی جمع کرده بود و میکشیدن بیرون، شروع میکردن اونو دوباره برگزار کردن. صف نمیدیدم من. اصلا صف نمیبستن امسال هیچ کس. دیدم که مثلا همه تو صفن که برن آثار پیکاسو رو ببینن.
اینجوری هم که خب دیگه حالا باشه دیگه. باشه. آره اکسپلور آخه میدونی، یعنی 4 نفرن که واقعا میخوان برن اون تو میدان نمیرن. من خودم الان دو دلم برم یا نه، گفتم قبل عید برم نرفتم، میدونستم میافتم تو این ماجرا. یه بار دیگه هم قبلا گالری گنجینه قبلی هم اینطوری شد، صفی بسته بودن که اونطوری من مثلا آخر سر گذاشتم یه دونم جمعه صبح پا شدم رفتم، مثلا خبری نبود هیچکی نبود، راحت رفتم آره دیگه. باز خوشحالم البته، آره با باز همه اینا خیلی باز خوبه. خوشحالم نسبتا. آره بابا باز همین امیدوارم به این که سمت بره، اب نداره. برن پیکاسو ببینن عموم جامعه یا آفرین. اونایی که اصلا علاقه‌ای به هنر ندارن خیلی بهتره تا اینکه مثلا برن چه میدونم آره هر جای حتی بره دیگه ای. مسخره کنه عیب نداره، بره چشو شهادت کنه آره به چیز اصلا خوب اون ببینه. حال موزه آدمو انتلکت میکنه، یعنی تو آدم عادی میری آفرین تو انتلکت میای دقیقا. بیرون. انتلکت خوبه به این آفرین منظور که مثلا انتلکت حداقل خوبه. وقت گذاشتی اثر دقیقا هنری داری نگاه میکنی حداقل. باریکلا. آره محسن اونجورم بگم تا گفتی که آره آره یادت آره نره، یه بار از همین سریایی که ما میرفتیم با بچه‌ها دریا میشه، با ماشین پدر بزرگ یکی از بچه‌ها میرفتیم، یه دونه MP3 پلیر داشت دوستمون، مامان دوستمون فکر کنم، MP3 پلیر که شاید مثلا 100 تا توش موزیک بود. یه دونه آهنگ تو این پلی شد، ما اینو وصل می‌کردیم به همین نوار کاست‌ها که میرفت تو. نمیدونم اینو یادته چه این آره چیزی یا ضبط نه. ما ماشین رو با میگی؟ آره بابا AUX میخورد به نوار کاست، میزدیم میرفت تو ماشین، این میخورد به MP3 پلیر ما، MP3 شت. پلیر پلی میکردی اون پلی میشد. خیلی جالب بودی. یه دونه موزیک توش بود، آنالوگ به دیجیتال آهنگ بودی. آفرین دقیقا آنالوگ به دیجیتال میشد. این موزیکی که دارم میگم اولین موزیکی بود که ما از محسن نامجو گوش دادیم. اسم آهنگ نوبهاری بود. نوبهاری شدم یادت یا نه؟ آره آره معروفه. آره آره چون است باغ بستان. آره این اینو ما گوش دادیم. آقا من تو ذهن ما شروع کردیم هی گوش دادیم خوشمون اومد از این. موقع برگشت تایماز رفت کل آلبوم پیدا کرد آورد داد بهمون، همزمان بگم با خیلی بامزه است، همزمان با زد بازیه. این قضیه زد بازی تازه داشت آهنگ میداد بیرون، این تابستون کوتاه نه تازه داشت آلبوم میداد بیرون، آهنگاش تازه یکی یکی داشت میاد بیرون. هم اونو گوش میدادیم هم اینو، این دوتا رو با هم گوش میدادیم. یعنی یه مدت میشد که داشتیم زد بازی گوش، یه دفعه اینو نوبهاری رو پیدا کردیم، آلبوم اولیه رو پیدا کردیم. من محسن نامجو کسی هم نمیشناخت، واقعا کسی نمیشناخت، نمیدونستن اصلا کیه. شروع کردیم تو ماشین گوش دادن. اون موقع من مثلا 18 19 سالم بود، زمان دانشگاه همه که می اومدم تهران، گواهینامه داشتم، با ماشین میرفتم دنبال بچه‌ها تو سعادت آباد میچرخیدیم، آهنگ محسن نامجو آلبومش رو گوش میدادیم و داد میزدیم میخوندیم از تورنج و جبر جغرافیا و اینا همشون. آقا ما اینقدر گوش دادیم خوشمون اومد، رفتیم به خاله روزی گفتیم که آقا مثلا این اینجوریه، این خیلی باحاله با اینا، اونا هم علاقه‌مند شدن. آقا پیدا کردن واسش اولین کنسرتشو گذاشتن تو نه تهران بابا به خدا. بعد ما دمشون آهنگای رو گرم. گرفتیم همه رو، هر کدوممون به تکی شدیم یک آهنگ پخش کن تو تهران. من به CD فروشا میدادم، هر کی میدیدم بهش میدادم آهنگ رو، گفتم بیا گوش بده. پر کردیم و کل تهران رو پر کردیم. کنسرتشو گذاشت، بعد شروع کرد دیگه کنسرت‌های کوچیک کوچیک گذاشت از این چیزا زیرزمینی‌ها که ما میرفتیم مثلا تو یه خونه شهر غرب میرفتیم، کلا 40 نفر 30 نفر بودن میشستیم، محسن میومد اونجا شروع کرد گیتار زدن و اینا. حتی یه بار قرار بود بریم شمال، همون شمالی که با بچه‌ها میرفتیم، محسن قرار بود بیاد، محسن نامجو، من دانشگاه بودم نتونستم برم باهاشون. آدم دست دادی. آخراش هم که تو ایران بود یادمه که خونه خاله اینا بوده، خاله روزی اینا بودش اونجا و خب میگم ما همراهش بودیم. یعنی از یه گوشه یه داستان، یه گوشه از زندگی مثلا محسن نامجو به ما خورده و من مطمئنم که ما 4 5 تا پسر اون موقع 4 5 دختر پسر که بودیم خیلی تاثیر داشتیم تو پخش شدن آهنگاش. آره خیلی پخش واقعا کردیم اون اون موقع. موقع که اینطوری بود آدما همینطوری معروف میشدن، یعنی یه جوری بود که همون زد بازی هم دقیقاً همینطوری معروف شد، آفرین پخش دقیقاً. میکردن چون میدونی آدما میرفتن CD فروشی و موزیک تهیه آره میکردن واسه دقیقاً. همین هرچی اون یارو داشت اون یارو معروف میشد، واسه همین اینطوری آره باید پخش میکردن.
خیلی اونطوری سلطون بود اسم راحت یارو تر سیدی بود. فروش محلمون، بهش میگفتم سلطون. شت. کچل بود، شبیه گادافوار بود. رفتم دقیقا سیدیو دادم بهش، گفتم ببین این کل آهنگای محسن نامجو توشه، هر کی خواست بده دیگه. رفت شروع کرد هر چی همینجوری زد داشت به همه داد. آره دیگه، تو اونجا ایرونی شاد یا ایرونی غمگین میگفتی، نامجو رو برات میریخت تو هر دوتاش در هر آره صورت. آفرین. یکی از خاطرهایی که تعریف میکرد نامجو، میگفتش که یه بار تو تاکسی نشسته، بغلیش داشته ترنج رو گوش میداده، آهنگ شت. ترنج رو، بعد اینجوری هم گوش میداده و تو هدفونش و اینا. زده به یارو گفته که مثلا آهنگ چیه، خیلی قشنگه، چیه گوش میدی؟ نگاه کرده به محسن نامجو گفته که برو بابا اسکل، تو اصلا نمیشناسی این آهنگا رو، نمیدونی شت. چیه اینا، به تو نمیخوره. ای بابا، اون موقعی بوده که هنوز عکسش نبوده اون رو که ببینی آفرین عکسش آره چی چقدر بد. ولی آره آخه محسن نامجو هم اون موقع که ایران بود ظاهرش خیلی چیز نبود دیگه، موزیسیانی نبود دیگه ظاهرش. حالا آره خیلی هم یارو آره بی ربط آره نگفته آره واقعا بیچاره راست محسن. میگی. ولی دقیقاً. چون کامیونیتی کوچیکه، تو هر کدوم از این آرتیست گنده ها رو بگیری بری عقب، یه جایی به یارو میخوری. یعنی مثلا آره ما هم میدونی، یعنی منم، یعنی کلا تو کامیونیتی کوچیکه، کامیونیتی کلا کوچیکه، افرادی که کار انجام میدن حتی کمترن. واسه همین آره تو قطعا آره چند تا از اینایی که کار انجام میدن رو مثلا بهشون برمیخوری تو همین کامیونیتی خودمون مثلا. آره دقیقاً. حالا اون اگر به خصوص همزمان با بالا اومدن طرف یا معروف شدن طرف باشه که دیگه چقدر راحت تر و روتین تر، حالا بعد که گنده میشن یکم آره سخت تر میشه مثلا، یا به خصوص وقتی که مثلا پول دارتر میشن نه خوره راحت تر میشه. ولی اولش کامیونیتی کوچیک همه به هم برمیخورن. خیلی خیلی ولی بامزه است و ام، این تلاقیه خیلی بامزه است. یاد علی هم افتادم، علی قاف هم افتادم. نه علی قاف رو میشناسی یا نه؟ آره علی قاف یه آره رپر اونم نسل مال همون یکه. دوره است. اینم مال همون دوره است. علی دوست نزدیک یکی از دوستای صمیمی من بود. ما ام، خوردیم به هم دیگه، من خیلی نمیشناختم و از طریق رپ مثلا با علی قاف آشنا نشدم، از طریق همین دوستی ها آشنا شدم. خیلی بامزه بود. ما مثلا یه مدتی هم با علی میچرخیدیم تو پارکای شهرک غرب، مثلا میرفتم چه خونهشون با هم دیگه صحبت میکردیم. یه بار یادم یه آلبوم هم داشت، اون موقع تازه داده بود بیرون، هنوز بیرون نیومده بود. اونجا نشستیم با هم دیگه، داشت پلی میکرد، خودش میگفت داستان آهنگاش و اینا رو. خب میگم یه چه داستان با این ور، یعنی به این ور علی هم خوردیم. چند تا عکس گرفتم اون سال از علی قاف. آره این چون این دوتا مسیر که این دوتا مارکت با هم دیگه معنی آفرین اصلا پیدا میکنن، یعنی نامجو و علیقاف با هم دیگه کنار به کنار هم میان که از یه آره جایی به اصلا بعد دیگه اصلا تایملاینشون رفت یکیه یه چیزتر جورایی، شد. اینا با هم دیگه تایملایناشون بشن. خیلی نزدیکن آره هست. آره تایملاینشون بالاخره میدونی یکی میشه. میدونی پوینت من اینجاست دقیقا که اون دقیقا همین حرفی که تو میزنی، اینا اونایی که زد بازی گوش میدادن همونایی بودن که محسن نامجو هم گوش میدادن، ولی یه باریکلا. تایمی بعد دیگه اونا فقط زد بازی گوش دادن. میدونی یعنی اون یهو اون آفرین خیلی اصلا آره معروف شد و همه گیر شد و بحثش اصلا کلا جدا شد. میدونی واسه آره همین من فکر میکنم که اون کارایی هم که حالا زد بازیشو نمیدونم، ولی بقیه رپرها که اون موقع کار میکردن خیلی کارشون چیزتر بود، مثلا حساب شده تر بود، یا نه ذوق هنری بیشتری توش داشت، نمیدونم خلاقیت بیشتری دیدم. یه فاکتوری بهش بود که خیلی بیشتر حال میداد. مثلا همون کار قدیمی هیچکس، اون یه پیکی که کرد همزمان با آره زد خیلی بازی، اون چقدر میفهمم، باحال خیلی بودن. دنبال پیام رسوندن بودن اون آره منم زمان. چیزی موافقم. که میدونم آره توی مثلا تکساشون چیزی بود که دغدغه رو بتونن برطرف بکنن. آره فهمی چی از میگم؟ طریق آره الان که خلاقیتشون. خیلی آره کمتر، آره الان خیلی کمتره. با اینکه آره الان من جفتش رو باز گوش میدم یعنی همچنان نسل جدید رپرها بگیر از شایعه و نمیدونم هیپ هاپولوژیست و من همچنان اینا رو گوش میدم ام. تا اون سمت هر کسی که باشه دیگه. حالا نمیدونم الان کیا هستن. خیلی کمتر اتفاقا اون سمتیا، آره الان خیلی اون وریا محو خیلی شدن، کم کار شدن. خیلی آره محو شدن. آره یا همی که صداشون در نمیاد یکن، یعنی کار به قول میکنن تو. هیچکی نمیشنوه مثلا. آره منم فکر کنم مثلا به خاطر هزینه ساختی که داره، تعداد آدمایی که اصلا برگشت مالی احتمالاً آره بابا نداره، این بیچاره کار شدیم. آره بابا واقعا. رپرها مثلا خب تکی ترن و کنسرت میذارن، کنسرتاشون خب درآمد داره دیگه، اون بر بالاخره آره بهشون هم میرسه یه چیزایی، کنسرتاشون یا درآمد داره، تبلیغات میکنن. هم که چون الان مینستریمن، پولی که از پلتفرما در میارن جواب زندگیشون رو آفرین میده الان که خیلی آفرین خوب میده. آره اصلا یاری دیگه اجرا هم نمیخواد، همون موزیک بده کافیه.
ولی واقعا باریکلا. مال ما اینطوریه که مثلا خب الان بریم درامز این کارا رو به استودیو ضبط کنیم، مثلا 15 میلیون. آفرین. خب حالا وکالش رو ضبط کنیم 10 میلیون. حالا بگیم آفرین. فلانی بیاد میکس کنه، وای اصلا یه وضع بدیه. ولی مثلا ولی من اون خودم هم دقت کن، من خیلی سر در نمیارم از موزیکا، ولی چیزی که مثلا سر در میارم و در موردش حرف میزنم، مثلا یکی مثل اشکان کاگانی که الان اومده بالا دیگه، اینا میشناسی 100% رو. آره بابا رفیقا من. ما کلا تو کل موسیقی فکر میکنم یه دونه اشکان کاگانه، یکی هم مهدیاره. خب این دوتان که موزیسینن و معروف دارن میشن، معروف شدن. ما آره موزیسین آره نداشتیم که مثلا آره این مثلا این ور پرودوسر موزیسین معنی. که معروف آره نمیشه، خواننده تهش معروف میشه یا بند معروف میشه. آره آره ولی اون درسته. ور دارن بها میدن بهش. خیلی آره جالبه. این هم به خاطر اینکه اینا اونا رو نگاه میکنن. یعنی مثلا اشکان نگاه میکنه میبینه مثلا مترو بومین اومده یه آلبوم داده، بهترین خواننده های دنیا توش، رپرها و خواننده های دنیا توشن. چون خب یارو بهترین آهنگساز رپ دنیاست، میدونی، واسه همین میگه ویکند میاد، دریک میاد، آفرین. کندریک لامار میاد، فیوچر میاد، آره. یعنی به هر یانگ تاگ میاد، به هر کی بگه میاد. بعد اینا یهو یه آره. آلبوم میدن که اصلا هیچ کدوم از این آرتیستا جدا جدا همچین لایناپی نمیتونن بچینن. اشکان هم آره. همین کار کرده. الان تو میری تو اسپاتیفای اشکان ترک داره، میدونی، یعنی زیرش آفرین. نوشته اشکان آفرین. کاگان، ولی هیپاپولوژیست و دقیقاً. مثلا یکی دیگه و یکی دیگه دارن میخونن. این چون اونا رو نگاه آره. میکنه. مهدیار هم کم و بیش همین کارو کرد دیگه، که مثلا آره. اینایی که من براشون موزیک میزنم مثلا، میدونی، مثلا هیچ کس رو بابا مثلا اون ملتفت موقع که کلن. چیز شد، چون با علی در ارتباط بودیم، خب با اونا هم در ارتباط بودیم دیگه، یه ذره میشنیدیم چی میگن چی نمیگن. رفته بود و پیشنهاد داشت از آرکایو. یه بار دیگه نمیدونم بگو، رفت قطع تو بس آرکایو. شدی، یه بار دیگه بگو. یادمه که اون موقعی که الان صدام هست، آره آره هستیم. میگم یادمه که تازه که داشتش گل میکرد اومده بود بالا مهدیار، چیزی که به گوش من رسید این بود که اونجا از آرکایو پیشنهاد کار داشت، از از بند آرکایو. بند آرکایو. چه باری جالب. کلا. و ما اینجوری بودیم که بابا باری کلا مثلا از آرکایو تو داری. بعد نگاه کن، کسی که اون رپا گوش میده آرکایو هم میشناسه. آره میدونی حالا آخه چقدر یه چون موضوع آرکایو یه جالبی بحث دیگه است، هست. این یه نه بحث ببین، دیگه است. نه نیستن. الان بهت میگم چرا. آرکایو با خانوم رویا، فامیلی شدم نمیاد، کار میکرد. رویا آها. براشون وکال آها. میکرد. رویا همونیه که هیچ کس باهاش یه آهنگ آکوستیک اجرا کرده، که رویا پیانو میزنه، هیچ کس میاد رو استیج میخونه. واسه همین این که آه. مهیار وصلش بشه به آرکایو خیلی هم چیز بعیدی نیست. من نشیده بودم آها. ولی آرکایو آها. تنها بندیه که مهیار میتونه بهش کانکت شه. چون آها. رویا ایوه. هیچ کس مهیار، این مسیره هست، پس کانکشن شاید واقعا ممکنه. چه چیزی بوده، یعنی من که آره مستقیم در ارتباط نبودم ولی من شنیدم نشیدم چنین ولی اتفاقی رو. شدنیه، میتونه به آرکایو وصل بشه. رویا چی نه چرا الان یادم نمیاد. یه من آهنگ تو خیلی اسما باحالی بود، افتضاحم. اونی که هیچ کس اومد رو استیج باش بدون درام خوند دیگه، رو پیانو داشت میخوند، یه آها. اجرای زنده ایه. نه اون معروف بود، باحاله. ولی آره خلاصه که موزیک الان خیلی چیز عجیبی شده. یعنی آره. من الان دیگه اصلا ذره‌ای برام مهم نی. یعنی من فقط دارم موزیک میزنم به این هوا که خودم حال کنم و اینا. چون میافتم آفرین. تو فکر این که مثلا فلانی مثلا یا اون یکی، اصلا مغزم میره یه جاهایی که نباید بره، میافته تو آره. مقایسه و اینا، خیلی آره غلطه. میدونم. چون میدونی ببین من دارم مدیا موزیک عوض میزنم، شده اینا دارن آلین، مارکت مدیا خیلی میکنن. تغییر کرد. آفرین، مارکت خیلی آره عوض آره شده، مدیا عوض شده. خیلی نه شنیدی قطعا دیگه این قولو همه میزنن که وای چرا مثلا آهنگای دیگه مثل شبیه آهنگ ابی نمیاد، چرا آهنگ شبیه مثلا هایده نمیاد. خب مثلا اینو به خودش نمیگه که بابا مثلا تو سن من یه نوار کاست داشتم، یه پراید یشمی داشتم زیتونی، توی راه آشتیان که میرفتم میومدم نزدیک 3-4 ساعت راه بود، تنها یه دونه کاست معین داشتم تو ماشین با یه دونه کاست کنسرت ابی. من این آهنگ ابی میدونی چندین هزار بار گوش دادم. خب نبود دیگه، این نبود که من وصل کنم به مثلا موزیک پلیر اپل موزیکم برم مثلا به میلیون ها میلیون موزیک آره دسترسی داشته باشم که. خب مجبور بودم یه آهنگ هی گوش بدم. این معلومه که میشینه تو مغز من، چون
موزیک هم خب کم بوده تعدادش. الان دیگه مارکت اینجوری نیست، آره. یعنی فست فودیه. تو تصویر رو نگاه کن، موزیک هم همون اتفاق واسش میفته. بخوای نخوای تو نمیری موزیکای سال پیشو گوش بدی، آره میشینی سری دقیقاً. موزیک جدید بیاد که گوشش بدی. مصرفش کم شده دیگه. به خاطر اینه که میدونی پول توش اشتباه برخورد میشه باهاش. دیشب هم ما یه پادکست ضبط میکردیم راجع به همین بود. ببین یه سری برنامه گذارن، همه اینا زیر سر یه سری برنامه گذاره که اون برنامه گذاره میاد به تو میگه که ببین الان اینو بخون اینطوری که تو اینستاگرام کلیپ شه که بیان موزیک تو رو گوش کنن تو پول در بیاری. میدونی یعنی آرتیست نمیشینه بگه مثلا واو من این احساسمو الان با استفاده از این کلمات تبدیل به یه موزیک میکنم. نه، منیجره میاد بهت میگه که آفرین الان باید این موزیکو بسازی. بعد اون آرتیست هم انگار مغزشو انگار شیفت دیلیت کرده، چشم میره پشت میکروفون بدترین چیزا رو میخونه. میدونی خب خوبشو بگم مثلا مهراد هیدنه، به نظر من خوبه این کار مهراد هیدنه که میدونه مارکت چی میخواد، یه مقدار فدا میکنه برای مارکت، ریتمیو داره که مارکت میپسنده و میگیره. ساسی مانکن دیگه تهشه. ساسی مانکن میدونه چیه، اونم دیگه مثلا کل ایران میشنوه و میتره که تو مهمونی‌ها جر میدن هم دیگه رو. باور کن ساسی نمیدونه، رادیو جوان بهش میگه. مطمئن باش به ذهن ساسی نمیرسه این کارا. این هم هست. یعنی یک تیم ایده هست اون پشت که میگن آقا مثلا الان داره میشه دم عید، بدیم ساسی یه دونه مثلا مزخرف بخونه. آفرین، دقیقا همینه. مزخرف میخونه ولی بازار میترکونه دیگه، ولی پول در میاره دیگه، که در واقع آرتیسته داره پول در نمیاره، منیجر مجددا داره پول در میاره. یعنی منیجر باید یه کاتی بده به آرتیست، این که نشد که میدونی. فیلم هم همینه ها، من خیلی فیلم هم همین مدل. حالا ببین میخوام دقیقاً از اینجا که این بحث پول و مارکت و اینا میخوام وصلش بکنم به اونجایی که کلاکت از کی تبدیل شد به یه ماجرایی که مال تبلیغات باشه و اینا. قطعا پول فاکتور محرکشه دیگه. یه خورده راجع به این بهم بگو که چی کارا میکردیم، چی شد بعدش چی کار میکردیم. برمیگردم به همون کرگدن. اتفاقا کرگدن کاری بود که ما هنوز که هنوزه عشقمون انجام بدیم. من و تمام بچه‌هایی که تو کرگدن بودیم زندگیمون رو اگه مثلا اینجوری بگن که آقا پول اهمیتی تو دنیا نداره، ما برمیگردیم اون کار رو انجام میدیم. یعنی بگن که اوکی تو یه خرجی داری در میاد، اصلا کاری نداریم، مدلش کاری نداریم، یه پولی در میاد و تو دیگه احتیاجی نداری از این کار پول در بیاری و قرار باشه عشق بکنی، میریم اون کار. هنوزم که هنوزه میرم اون کار رو انجام میدم، میسازم. عاشق اینم که برنامه بسازم، بچه‌ها رو دورم جمع کنیم، اتاق بذاریم، آیتم بسازیم، حالا سریال بسازیم، هر چی، هر کدوم اینا، ولی این تو این راستا حرکت کنیم. ما بهت گفتم دیگه، یک کلاکتی شد، کرگدن شد، خوردن به تنگ هم دیگه. بعد دیدیم که کارهای کرگدن زیاد شده، من و مسعود تو خونه بودیم دیگه، کار عروسی گذاشتیم کنار، گفتیم روی این فوکوس کنیم. همه اومدیم تو خونه من تو اتاق میخوابیدم همچنان، بچه‌ها دیگه همه میومدن خونه من با هم کار می‌کردن. 5-6 نفر بودیم اونجا، 6-7 نفر بودیم، جمع می‌شدیم، آیتم‌ها رو می‌گرفتیم، ادیت‌ها رو می‌زدیم، تا روزی که میاد بیرون با هم دیگه این کارا رو می‌کردیم. 3-4 قسمت دادیم، آلین یه قرون ازش در نیومد و هر چی که داشتیم تو زندگیمون خرج این کار می‌کردیم. اکثر اونها که پول تو جیبی داشتیم کسی براش مهم نبود اون موقع. یعنی تصور مردم این بود که برو کار کن بابا، این کارا چی انجام میدی، برو یه جا وایسا کار کن. مثلا همون آپارات هم بهتون پول نمیده؟ الان آپارات هم میگم دیگه، یعنی تنها نقطه روشن ما رسید به آپارات. یعنی ما بابای من که میگفت آقا این کارا چیه، پاشو برو بانک بابا، برو، خودش بانکی بود دیگه، میگفت برو مثلا بانک وایسا کار کن، برو مثلا اون یکی باباش میگفت برو فلان جا وایسا کار کن. همه دنبال اونه که بچه‌هاشون رو به یه کارمندی وصل بکنن و ما همش در حال جنگیدن تو این بودیم که نه بابا این کار آینده داره، خفنه. فکر کن این جامعه پذیرش نداره در مورد مدیا که آقا از این مدیا با این کار پول در میاد، ولی ما داریم زورمون رو میزنیم. خب مثلا اینجوریه که کسی نمیومد تبلیغات بده، که ما حتی جای تبلیغ گذاشتیم لایه کرگدن شو
ژوت اولین تبلیغی بود که خودمون ساختیم براش. ژوت بند دوربینه، مال المیرا که از دوستامونه. گفتم المیرا بیا، رفتیم پیش المیرا، گفتم بعد بهش گفتم 7 8 تا از این بنداتو بده، اونم کل بنداشو داد به ما بند دوربین رو تبلیغ کردیم. حتی قبل تبلیغش هم آرم تبلیغ صدا سیما هست، دینگ لینگ لینگ لینگ، اون پخش میشه، اونو گذاشتیم که آقا بفهمید اینجا جای تبلیغه، برندهای مختلف میتونید تبلیغ کنید. این کارو 40,000 نفر دارن میبینن، 30,000 نفر دارن میبینن، تو میتونی تبلیغ کنی. تو اون موقع دیجیتال مارکتینگ نبود تو ایران، همه مارکتینگ ایران همه به آفلاین ختم میشد. تمام شرکت‌های تبلیغاتی کار آفلاین میکردن، کسی کار دیجیتال هنوز نمیکرد. حتی پیری رول نداشت آپارات، پیری رولاش هنوز شروع نشده بود. یعنی اصلا پول در نمی آورد خود آپارات هنوز؟ نه اصلا پلن پول در آوردن و پول دادن هم نداشت. ما رفتیم پیششون، به ما گفتن قرار گذاشتیم من و فرشید رفتیم پیش اونا، با هم جلسه کردیم. گفتش که ما یه پلنی داریم مثل یوتیوب، این که بتونیم پول بدیم. ما موقع نمی‌دونستیم یوتیوب پول میده ها، و آپارات هم چون فیلتر نبود ازش استفاده کردیم. گفتش که بعد ما میتونیم برای شما یه سری چیزا آنلاک کنیم مثل 4K و نمیدونم صفحه اول و یه سری از این جور چیزا، و صفحه اول برای ما خیلی مهم بود که ما رو بتونه بذاره صفحه اول، رفرش میکنیم ببینن ما رو. گفت اگه این کار رو انجام بدیم، اگه به اینقدر ویو برسید، ما درصدش رو فلان میکنیم، بسیار بالا پایین میکنیم، به شما میره پولش رو میدیم. اگرم نه برمیگرده میره پایین، بعد دوباره تلاش کنید بیاید بالا. و این سعی کرد این الگوریتم ناقصشون رو به ما بخورونه. آقا ما گفتیم اوکی، من و فرشید خوشحال رفتیم خونه میشه بچه‌ها، رفتیم دفتر، گفتیم که آقا آپارات میخواد ما رو بخره. دیگه تموم شد، پول برنامه سازیمون رو بهمون میدن، ما عشق میکنیم کلی. چیزی هم نمیشد واقعا، اگه میدادن جوون الان 100% ایرانی رو خیلی خفن‌تر بودن به خدا. حیف واقعا. و یکی دو تا ویدیو دیگه گذاشتیم، دیدیم نه مثلا یه ساعت مشخصی میذاره بالا، بعد ور میداره، بعد این ویوامون نمیرسه به اون حد اصلا. اینجا بود که دستکاری هم ناراحت میکنه. شدیم. اینجا به مشکل خوردیم. گفتیم دیگه ما آپارات نمیذاریم. از آپارات جمع کردیم ویدیوها رو. همزمان با این که ناامید شدیم، اینستاگرام هم داشت بیشتر جون میگرفت، خیلی داشت همینجوری میومد بالاتر. اولین تبلیغ اینستاگرام که به من دادن، شخص خودم دادن، مال خیریه بود فکر کنم، کمپین دیابتیا بود که خیلی کمپین بامزه‌ای هم بود، یا نمیدونم از کدوم آژانس. این دیگه خیلی شخصی بود، یکی دادن انجام دادن. بعد که این اتفاق افتاد، برندا دیدن که، یعنی شرکت تبلیغاتی، حتی برندا هم نمیتونستن خودشون تبلیغ کنن. برند مال زمانیه که تو ایران برندا باید با شرکت تبلیغاتی ها کار میکردن، یعنی خودشون مستقیم کار نمیکردن. الان مستقیم هم کار میکنن خیلی. شرکت تبلیغاتی کجا بود یادم نمیاد، که شرکت تبلیغاتی ها بود، دید چه اتفاق خوبه، اوکیه. ما هم داشتیم تو اینستاگرام کار میکردیم یعنی ما دیجیتال مارکتینگ داشتیم میکردیم، برندهای مختلف رو باهاشون صحبت میکردیم. هست این یا شروع کرد سیگنال رو داد بیرون به اسم هشتگ بخند، شروع کرد با اینفلوئنسرها کار کردن. سیگنال خمیر دندون. آفرین. بعد اینجا دیدن که همینجوری هی بیشتر و بیشتر شد، دیدن برندهای مختلف هم دیدن میتونن کار کنن، آژانس‌ها دیدن میتونن کار کنن، ما خودمونم دیدیم میتونیم کار کنیم. هم تبلیغ میگرفتیم که 4-5 نفری بسازیم، یه کلیپی بسازیم که 4-5 نفرمون تبلیغش کنیم به عنوان اینفلوئنسر. هم اینفلوئنسرها رو میشناختیم، با برندا قرارداد می‌بستیم، کمپین می‌بستیم و به اینفلوئنسرها کار میدادیم انجام بدن، پستاشون رو میگفتیم برامون بسازن. این شد که ما شکل کارمون تغییر کرد. اینجا بود که از خونه من در اومدیم، رفتیم توی یک شرکت دیگه ای که مسعود شاهید اوکی کرد، رفتیم تو اون دفتره تو یوسف آباد، بزرگم بود. اینجا دیگه ما گل کردیم، اینجا دیگه تبدیل شدیم تقریبا به یک آژانس تبلیغاتی که 2 تا کار میکرد، هم برای خودمون تولید محتوا میکرد، هم کارهای تبلیغاتی میگرفت که بتونه کمپینای
دیجیتال رو توی اینستاگرام و اینا برگزار کنه که با اینفلوئنسر ها ایناست. اگر هم محتوا میخواست، باز ما از طریق همون استودیویی که خودمون بودیم انجام میدادیم اینا رو. این اتفاق بود که واسمون افتاد. شروع کردیم پول در آوردن، کارگردانشو دیگه فراموش شد به خاطر اینکه پول در آوردیم. دیگه وقت نمی‌کردیم کارگردانشو بسازیم، چون مجبور بودیم اینور پول در بیاریم، اجاره بدیم، هزینه بدیم، کارمند گرفتیم و خوبم در آوردیم. خدایش الحق و الانصاف خوب در آوردیم. ولی میخوام اینو دقیق بگم بهت، تو اون سالی که ما شروع کردیم پول در آوردن، اون دفتری که توش بودیم به ما قول اینو داد که آقا هستید 7-10 سال شما میتونید تو این دفتر بمونید، هیچ ایرادی نداره. ما گفتیم ایول، تصمیم گرفتیم که یک دستشویی فرنگی بسازیم تو این دفتر که راحت بریم دستشویی. 2 تا دستشویی داشت، گفت یکیش دستشویش خراب بود، گفتیم آقا اینو بریم یه دستشویی فرنگی بخریم بیاریم، مثلا میشد 500,000 تومان. این دستشویی فرنگی همانا، ساختن دستشویی فرنگی همانا، آرتیست بیار و نمیدونم آرشیتکت بیار و طراح بیار و اینا رو طراحی کردیم و بازسازی کردیم. 120 میلیون خرج اون دفتر شد. این 120 میلیون میخوام بگم که ملموس باشه، بی ام وی سری 3 318 ای 46 40-50 میلیون بود. ما 120 میلیون خرج اونجا کردیم، یعنی همه از سودامون زدیم، گفتیم نمیخوایم اونجا خوشگل بشه و واقعا خوشگل شد، خیلی هم خوشگل شد. اگه بری تو گوگل مپ بزنی استودیو کلاکت میاره عکساشو. ولی زدن زیرمون و اونجا انداختن رو بیرون. ای بابا موندگار نشد پس. آره سر کرونا دیگه همه چی به هم ریخت. رفت پس بود تا سر کرونا. بود تا سر کرونا و ما اونجا واقعا خوب کار کردیم، خیلی خوب کار کردیم. آره کرونا چه ماجرایی بود. آره کرونا واقعا همه چی رو زیر و رو کرد. من امروز داشتم فکر می‌کردم من هنوز از کرونا مووان نکردم. یعنی من هنوز زندگیم به روال قبل کرونا برنگشته دیگه. یعنی فکر می‌کنم اصلا همه چی عوض شد. کلاکت تیوی هم همون وسط‌ها ساختیم. با وجود اون لوکیشنی که داشتیم شروع کردیم کلاکت تیوی هم همونجا ساختیم. کلاکت تیوی چی بود؟ چنل جدا بود یا یه برنامه بود؟ کلاکت تیوی اصلا یک بیزینس جدا بود. ببین بعد از اینکه این همه کار کردیم، شروع کردیم هی پول در آوردن، تبلیغات حقیقتش یه ذره کثیفه. قشنگ نیست اینو میگم، ولی یه ذره کثیفه. و از چی ناراضی بودیم؟ فکر کن جوونیم، ما کار کردیم دیگه، لوکیشن داریم، شرکت داریم، موقعیت داریم، همه چی داری، پولم در آوردی، جیبت داره و تو الان همه چی داری. تو اون سنی که من بودم و ما 4-5 نفر بودیم، باز یه چیزی ذهن من آروم نمی‌کرد. اون چی بود؟ این که تو داری برای یه کس دیگه کار میکنی. درسته شرکت مال توه، ولی تو داری برای یه برند دیگه کار میکنی، در راستای اهداف یک نفر دیگه داری کار میکنی. چرا در راستای اهداف خودت نباید کار کنی؟ این بود که ما دوباره برگشتیم به خودمون، گفتیم که ما خیلی دوست داریم کارگردانشو بسازیم. چرا الان که دیگه همه چی داریم برگردیم شروع کنیم ساختن اونا. این بود که ایده برگشت. من شروع کردم، بچه‌ها گفتم آقا یه کانال بسازیم، یه کلاکت تیوی بیاریم بالا که تو شروع کنیم برنامه ساختن. هر کی برنامه خودشو داشته باشه، هر نفر ایده بیاره برنامه بسازه، به اندازه‌ای که درآمد ازش کسب میکنه درصد میبندیم بهش پول میدیم. اولم از دفتر خودمون شروع کردیم، بچهای خودمون رو من مجبور کردم اون سال که همه رو فرستادم، گفتم آقا برنامه بسازید و کلاکت تیوی شکل گرفت اومد بالا. ایده کلیش چی بود؟ این بود که این نه اینکه تو بستر فقط یوتیوب بمونه، این بره تبدیل شه به یک وی او دی. این قضیه مال خیلی سال پیشه. وی او دی مثل فقط فیلمو بود اون موقع، نمابا تازه داشت شکل میگرفت. آره نمابا دیگه تازه داشت شکل میگرفت، فیلمو فقط وجود داشت. و من تو ذهنم این بود که اینا همه فیلم و سریال پخش میکنن، چرا یک پلتفرمی نباشه که برنامه پخش بکنه؟ مثل الان که میبینی همشون برنامه سازی میکنن، فیلم و سریال هم دارن. من تو ذهنم بود که ما فیلم و سریال پخش نکنیم، ما فقط برنامه ساز باشیم. آقا یه پلتفرمیه که فقط برنامه میسازه دیگه، مثل نه یوتیوب حالا. آره ولی تو همون فاز دیگه نهایتاً، یعنی در واقع یه ویدیو پلیره در واقع به قولی.
آفرین، ولی مدیاست، اسمش مدیا بود، آره، قرار بود ولی یک شما مدیا باشه. میخواستین محدود بکنین به اون برنامه هایی که مثلا خودتون میسازین و اینا. خیلی باریکلا، مثل هنوزم دیگه ایده چیزی نیستش که مثلا آره، دیر نه شد. بابا نمیشه. الان خاطر اینکه اتفاقا تو یوتیوب فکر کنم خیلی بهتر باشه این کارو بکنی، چون یوتیوب در طی این سالها یه آره، جوری کرده خودشو که تو میتونی یه آره، چنل داشته باشی و مثلا 7 8 نفر اونجا برنامه بسازن و هر کدوم ریلیز دیتای آفرین. خودشونو مثلا داشته باشن. هست اینا ما هم اینو زیاد اینو هست. گرفتیم و اینو رفتیم جلو، شروع کردیم کلاک تیوی هم ساختن، آوردن بالا، خوردیم به کرونا همه چی رو از بین برد. مهم. شرکت، تبلیغات، دیجیتال مارکتینگ، مدیای اینستاگرام، مدیا، اصلا فیلترینگ، نمیدونم فلان، کشتی سانچی هم خورد یادمه، همین رو نابود شد. و سر آره دیگه، این بود که ما رو هم انداخت اونجا بیرون، همه چی از بین رفت. به خاطر که پول نداشتیم نمیتونستیم بسازیم. ما منظورم اینه مهم. وقتی که تبلیغات دان شد، ما یه هزینه‌ای تراشیدیم برای شرکت که این هزینه دیگه مداومت داشت، همینجا هر ماه باید پرداخت میشد و ما از این سودمون میکندیم میذاشتیم تو کلاک تیوی که بتونیم خرجش رو بدیم. وقتی که این درآمد حذف میشه، بچه‌ها خرجشون که حذف نمیشه، بعد میریختیم آره بیرون. آره. اولا ما نریختیم بیرون، بچه‌ها موندن تا یه جایی تونستیم طاقت بیاریم دیگه، تا یه جای دیگه نتونستیم طاقت بیاریم، کل تیم پاشید اصلا ترکید، از بین رفت. بعد دیگه ما رو هم اونجا انداخت بیرون، فرار کردیم اونجا، وسیله‌هامون رو به زور شبونه بردیم، شت. پولامون رو دور هم دوباره جمع کردیم، ما 4 5 نفری گذاشتیم یه جای دیگر رو رهن کردیم، اجاره دادیم، رفتیم توی دفتر جدید از اول شروع کرد. او ولی همین خیلی اسم سخت بود. کلاکت دیگه نهایتا درسته، بله بله فقط بله، لوکیشن همچنان جدید. کلاکت. لوکیشن عوض شد، یکی از بچه‌ها مسعود کم رنگ‌تر شد، 4 نفر شدیم، سخت شد ولی ادامه دادیم. کلاک تیوی رو پررنگ‌تر ادامه دادیم، یعنی دیگه سودمون رو خیلی آوردیم پایین که بیشتر بتونیم کلاک تیوی رو بیاریم بالا. پلنمون این شد که کلاک تیوی رو بتونیم ببریم به یه جایی برسونیم که بفروشیمش، بشه به یک جایی برسه، درآمد کسب کرده، ویدیو داره، توانایی ساختمون رو نشون میده، همه چی رو داشتیم. اینو ما تبدیل به یه پروپوزال کردیم، گفتیم آقا ما بابت این پول میخوایم بریم با یکی شریک بشیم که بیاد سرمایه گذاری کنه، ما همه چی رو بزنیم کنار، شروع کنیم کار کردن روی کلاک تیوی. ولی کسی نیومد. حتی شاید میتونستین به همین نماوا و فیلیمو و اینا هم شاید حتی میتونستین بفروشینش، خود ایده رو، یا بعد کانتنتی که ساختین و اینا رو. کانتنتی که میساختیم خیلی به درد اونا نمیخورد، اون موقع فیلم و سریال کار میکردن همشون. آها، شاید الان اگه یه الان همچین چیزی نکردن. وجود داشته آره، باشه احتمالش بیشتر باشه شاید بگیرن. اوکی. شاید. آره، این همیشه آپشن و خوبی اینا میگم هست. مردم یوتیوب نمیدیدن، خیلی کم یوتیوب میدیدن اون موقع، آره میفهمم. خیلی اذیت شدیم. دقیقا شاید به خاطر همین اصلا شاید ایده بهتری باشه این که تو یه چیزی رو آماده بکنی بری بفروشی به یکی اینایی که سرمایه دارن، میدونی که داره میکنه این آفرین. کار آردی. اون موقع همه سرمایه‌دارا میگفتن که تو کرونا چون تازه تموم شده بود، داشتن ضررهای هنگفتی رو پرداخت میکردن، ضررهاشون رو جبران میکردن و بودجه یا واسه یه کار جدید نمیدادن. آره ریسکیه دیگه بالاخره. ما آره. زمونه اصلا با همون خوب تا نکرد، واقعا زمونه اصلا خوب با ما تا نکرد، خیلی اذیتمون کرد. حالا اگه هم بپرسی، به نظر من اتفاقا زمونه با شما خوب تا کرده، یعنی منظورم اینه که زمونه با هیچ کی خوب تا نکرده، با شماها آره. باز بهتره. میدونی چرا؟ الان بهت میگم. به خاطر اینکه فکر کنم این ویژنی بوده که تو داشتی، تو صحبتات گفتی یک استودیوی مثلا کانتنتی که اولا کانتنت خود بچه ها رو بسازه، بعد بره مثلا مشتری بگیره یا مثلا پروژه قبول بکنه و اینا. به نظر من این آره. تنها نقطه ایه که شماها بردین توی کل این ماجرا. در حین این که این سالها این کار رو میکردین، رو کانتنت خودتون هم زمان گذاشتین، کانتنت ساختین، واسه همین هر اتفاقی بیفته شما خودتون یه آدینسی دارین بالاخره. میدونی چی میگم؟ آره. که با این آره صحبته میفهمم. میخوام بیارم کم کم برسمش به امروز. تو چند وقته از ایران خارج شدی؟ 2 ساله؟ من نه بابا، تازه 8 ماه فکر کنم، 7 8 ماه بعد تازه رفتم. تا قبل از همین 7 ماه پیش هم کلاکت بود؟ ببین اینجا جای خیلی حساسیه که بخوام در موردش حرف بزنم، به خاطر اینکه اتفاقایی که واسه ما افتاد، یعنی با یک آدمی که داشت بعد از کرونا لنگ لنگ میرفت، داشت خودش رو جمع جور میکرد که بتونه سر پا بشه، خوردیم به علیبیا، با علیبیا هم نتونستیم کار کنیم، اونجا پرت شدیم بیرون،
گفتش برید دیگه، نمیتونید اینجا بمونید. واقعا البته بگم خیلی به ما حال داد. اون زمان 1-2 ماهی هم که اونجا بودیم پول از ما نگرفت و خیلی خیلی به ما لطف کردش. ولی پلن داشتیم که با هم بریم یک چیزی رو بسازیم، نشد که بسازیم با هم دیگه. حتی با عزیزی با چند جا رفتیم در مورد اینکه بتونیم پول بگیریم یا مثلا کسی رو بیاریم سرمایه گذاری بکنه، باز نیومد. یعنی اینجوری بود که نه نمیشه. حالا اینا رو بذاریم کنار، میخوام برم جلوتر، خیلی به اینا نپردازیم. خوردیم به اینی که رفتیم یه جایی گرفتیم توی توانیر با یه انرژی خیلی زیاد شروع کردیم، گفتیم دیگه همه چی بذارید کنار، فقط تبلیغات. افتادیم تو تبلیغ کردن، شرکت رو بزرگ کردیم. یه دفتر خیلی خوشگلی داشتیم، من خیلی دوست داشتم اون دفتر رو تو توانیر. و هزینه ماهانه‌مون زیاد شد، نفر خیلی زیاد کردیم، پروژه هم گرفتیم، پروژه خیلی خوبی داشتیم اونجا. تا دیگه آخراش که داشتیم زورامون رو میزدیم خوردیم به مهسا. یعنی اونم اوضاع دوباره خراب همه شد. چی سر اونم دوباره اون همه چی دیگه خراب شد. ببین یه لگد آخریه‌ای بود که زد زیرمون، پرتمون کرد، انقدر بد بود. من تصمیم گرفتم که با یک شرکت دیگه‌ای کلپس کنیم، با هم دیگه شروع کنیم کار کردن. اسمش کارو بود، ایمان. با هم حرف زدیم قبل از اینکه اتفاق مهسا پیش بیاد. گفتم اوکی ما میتونیم بریم با اینا شروع کنیم کار کردن، 2 تا بخش بشیم، یه ذره بزرگ شیم و این کار رو انجام بدیم. خب ببخشید یه لحظه من سیستمم عالی. ریخت به هم. گفتی که اومدین که جوین شیم به هم دیگه و ما جوین شدیم، خوردیم به هم دیگه، با کارو شروع کردیم ادغام شدن که بتونیم خیلی قوی تر کار کنیم. بچه‌ها دیولپر بودن، خیلی میتونستش خیلی کمکمون کنه، میتونستیم فاند بگیریم، کارهای اینجوری بکنیم، شرکت بهتره که بره بالا. که زارت مهسا امینی رو کشتن و تموم شد. همه چی اصلا تموم شد. اینجوری بگم تمام بچه‌ها رو، خیلی هاشون رو مجبور شدم بهشون بگم خدافظی کنم، اخراج کنم برن. و تا زمانی که شرکت اونا هم اوضاعش خراب شد، دیدیم اوضاع خیلی خرابه، شدیم 4-5 نفر جمعاً. و اینجا ابی هم اومده بود ترکیه، چون یه داستانی هم دقیقا ته این قضیه خورد که ابی رو گفتم آقا پاشو بیا اینجا یک شعبه ای تو استانبول راه بنداز، ما آقا بریم دلاری در بیاریم، ول کنید ریال اوضاعش خیلی خرابه، بریم شروع کنیم دلار در آوردن، با برندهای ترک کار کنیم مثلا. ابی اومد اینجا شروع کرد، دفتر رو که زد، ایران اوضاعش خراب شد، اوضاع ما ترکید. به ابی گفتم خودت مراقب خودت باش. شروع کرد اینجا کار کردن. ابی از اون موقع برنگشته ایران. من موندم و فرشید و سامان تو اون شرکته با 3-4 نفر دیگه میزدم تو سر خودمون که چی کار کنیم. و تصمیم بر این شد که بریم یک دفتری رو بگیریم. تو 1 سال آخر یک دفتری رو گرفتیم، اونجا با وسیله بود، انقدر اوضاع خراب بود وسیله دفتر همه رو فروختم. ببین چی شد دیگه، انقدر اوضاع خراب شد، کل وسیله دفتر رو فروختم بتونم فقط بدهی‌ها رو بدم. تا یه جایی من موندم و اون شرکت و اون وضعیت، بچه‌ها رو جمع کردیم دور هم دیگه، دوباره یه ذره نیرو گرفتیم، با تعداد کمتر شروع کردیم پروژه گرفتن، کار کردن تا یه ذره جون بگیریم. آلی من اینجا دیگه خسته شدم. اردیبهشت پارسال بود، اردیبهشت پارسال یا 2 سال پیش، اصلا یادم نمیاد دیگه خسته شدم. مدیر عامل شرکت بودم این همه سال، گفتم من دیگه نمیخوام، من دیگه نمیتونم اصلا با این وضعیت کار کنم. و یه تصمیم دیگه گرفتم، گفتم من دیگه نمیخوام شرکت داشته باشم، شرکت رو مدیر عامل وایسم. با محمد رضا حرف زدم، یه ذره کار کردیم، محمد رضا شد مدیر عامل شرکت. من موندم و فرشید با 2 نفر دیگه یه شرکت جدید زدیم به اسم لامانا. دیدی احتمالاً اسمشو، بچه چوکو چوکو دارن کار میکنن توش. و خودم اومدم بیرون، نشستم تو رئیس هیئت مدیره و از ایران رفتم. گفتم من نمیخوام دیگه اونجوری کار کنم، خسته شدم، سخته برام دیگه. و اینجا بود که کلاکه تموم شد، تمام اتفاقاتش ادامهش رفت روی لامانا یک آژانس تبلیغاتیه فقط، دیگه مثل قبل نیست و کار تبلیغاتی میکنه.
همین. مهم. و کلاکت الان دیگه پروندهش بسته شده، درست میگم اینطوری که کلاکت دیگه متوجه شدم؟ دقیقاً کلاکت دیگه پروندهش بسته شده. درسته. چقدر جالب حالا واقعا. دیگه ببین دیتیلش اینا خیلی نمی‌تونم نباشه حرف آره بزنم. میدونم از کاری نداریم دیتیلشو، ولی متوجه هم که این اتفاقی که میگی عیناً واسه من و من مطمئنم واسه همه بقیه بچه‌هایی که میخواستن کار خلاقانه بکنم هم افتاد. یعنی ما محرم شد محرم سفر موزیک کنسله، یعنی ما 2 ماه در بله. سال بیکاریم، میدونی، یعنی باید از سیف بخوریم. محرم و سفر آفرین. شد، بلافاصله بعدش مهسا امینی شد و بلافاصله بعدش هم شایان رفیق من از ایران رفت. یعنی که هم بندی انگار زندان بودیم، بند میت هم آره. بود، یعنی با هم دیگه ساز آره. میزدیم. و منم دقیقا بعد از مهسا امینی چون میدونی 1.5 سال اینا طول کشید فکر کنم تا مثلا خیلی یکم سنگین برگره به بود. حالت عادی. و بعد تو همون 1.5 تمام سال مارکت رو چیز کرده بود. منم همه بربر گرفت. تجهیزاتم رو مجبور شدم بفروشم تو اون 1.5 ماه. یعنی من فقط گیتارمو نفروختم که مثلا کارت صدا و میکروفونم مثلا مال که رفیقامه که الان دست منه، میدونی، یعنی یه حالت اینطوری شد و واقعا بعد از اونم دیگه آره. نشد اونطوری که باید مثلا جمع بشه و اینا. که آره. من فکر میکنم این در واقع مانعی که سر راه کار هنری و خلاقیت و اینا به وجود اومد از پس هم در وهله یه بار کرونا، یه بارم مهسا امینی، دوتا روم چون نزدیکم بودن. یعنی این هنوز از آفرین. کرونا خوب واو. نشده دوباره همه چی کنسل شد، خیلی واقعا سخت ببین بود. این پایه که لگد که زد بعد سر مهسا امینی انگار گذاشت رو گلو ما و ما رو خفه کرد، آره تموممون کرد. یه این بار اتفاقی بود که دوچرخه واسمون افتاد. جلوش از رومون رد شد، بعد دوچرخه پشتش هم از رومون رد شد دوباره. خیلی سخت بود، خیلی سنگین بود واقعا. واقعا خیلی بعضی سنگ. وقتا با خودم فکر میکنم که چرا من توی این سن بعد اینقدر به سختی و مشکل میخوردم توی یه شرکت داشتن. خب چرا آخه؟ آره نه با همینطوره. بدون پول، بدون اینکه کسی کمکمون بکنه شروع کردیم از صفر ساختن. چند بار مگه میتونم از صفر بسازم؟ هی برگرد از اول، هی برگرد از اول. ولی دیگه واقعا جون آدم میگیره دیگه. خسته شدم دیگه، ول کردم. آره کاملا تجربه مشترکیه واسه هممون از این نظر که من از اینجا دقیقا میرسم به پوینت بعدیم که اینه که به صورت در واقع چی میگن، یک فکر جمعی همه بچه هایی که این کارا رو میکردن الان همه تقریبا سویچ شدن رو یوتیوب. یعنی آفرین. همه بچه هایی که تو تهران دست و پا زدن و دیدن نمیشه، یه جورایی نمیشه، مثلا که استیبل نیست، همه سویچ شدن الان رو یوتیوب. یوتیوب هم دمش گرم، خیلی کمپانی تمیزیه، یعنی بهترین فکرها رو کردن، بهترین الگوریتم رو درست کردن، منطقی ترین چیز رو دارن. همین فقط تنها بدیش همین ماجرای VPN و ویوی ایران و اینکه میریزه و نمیدونم بات تشخیص میده و ایناست. قطع وصل شدیم؟ سالمیم الان؟ آره یه لحظه قطع وصل آره. شدیم. آره. گفتم که یوتیوب خیلی خوب کار کرده، فقط تنها بدیش همینه که VPN ها رو بات میشناسه واسه ما بله. ایرانی‌ها، یه خورده اینش بله. ماجراست. اینم الان ولی بیسش درست بشه چند وقت دیگه درست یعنی باید ساخته بشه. یه چیزی مثل ترکیه خب هست دیگه. اینجا ترکیه تو تبلیغایی که تو هر کشور میبینی با آی پی مخصوص خودت، نه تبلیغات همون کشوره. از سوپری سر کوچهشون گرفته تا مثلا شرکت های مثل رفاه و اینجور چیزاست. اگه ایران هم یه ذره درست بشه، اتفاق فقط کافیه این تحریما برداشته شه. همین تحریم برداشته بشه تمومه. آره شرکت میتونه موافقم. با شرکت های ایرانی قرارداد ببنده و شما تبلیغ نگاه میکنن تو ایران و یه پولی هم به شما میرسه قطعا. آره من یادمه زمانی که اسنپ تبلیغ میداد یوتیوب، تو دیده بودی همچین چیزی؟ هنوزم هست تو ترکیه هنوزم و هست کانادا بیا. میبینی، ولی چون جغرافیاش مال اینجاست میزنه تو ترکیه مثلا آره تبلیغاشو. منم مثلا رفیقام از قبرس دیده بودن. اون جاهایی که VPN آره. ایران زیاد میره به اون جاها تبلیغ میدن. آفرین. دقیقاً. ولی اگر یه جوری بشه که از این طرف اون ماجرا رفع فیلتر بشه، نشدم جهنم، اون ما رو به رسمیت بشناسه، ما آره. مسئله‌مون حل میشه. بعد من آره. میدونم که الان مثلا میا و کوروش تو کانادا اینو خیلی رایزنی کردن. اونا چون با یوتیوب نزدیک شدن قشنگ براشون قشنگ توضیح دادن که مثلا این آره. باتایی که میزنی اینا بات نیستن، اینا مثلا یوزرهای دقیقاً. واقعی هن. کامنت هم گذاشتن مثلا، آره. دارن سعی میکنن اینو یه جوری هندلش بکنن، ولی نهایتا باید
در سیاست گذاری جوری بشه که اینا بتونن فعال کنن اونا، یعنی پلتفرمش آماده است، فقط باید از نظر سیاستی اوکی بدن خودشون، دیگه شرکت دقیقاً. خودشون، که این باز بشه واسه ایرانی هم این کارو بکنن. حتی من خیلی از دوستام اینستاگرامشون رو ست کردن رو دبی و از رو اینستاگرامشون هم پول دارن در میارن، بچه‌ها داخل آره ایران، یعنی مانیتایزش میشه. کردن و اینستاگرام هم داره بهشون پول میده. و برای پارت آخر صحبتمون میخوام وصلش بکنم به یوتیوب که یه خورده از تجربه خودت توی یوتیوب به هم بگو، و این که تو میدونی من اینو میخوام راجبش اشاره بکنم که به طور کلی کانتنتی که هم حالا من میسازم هم تو میسازی یه جوریه که ویوش در کوتاه مدت زیاد نمیشه، یعنی تو یه عمر این کارو میکنی بعد ویوات زیاد میشه. مثل کاری که جادی کرده، جادی مثلا 20 ساله داره مثلا رادیو میسازه، الان تازه ویوش زیاد شده. اولا نظر راجبه به طور کلی کار کردن تو یوتیوب و در وهله بعدی این نیشی که مثلا انتخاب کردی مثلا چیه؟ ببین کلا که یوتیوب خیلی جای بحث داره، صحبت داره، تا دلت بخواد که توش کار کردم. وقتی که کلاک تیوی رو میخواستیم بالا بیاریم مثلا رو همین 1 سال فکر میکنم فقط شروع کردیم تو اینستاگرام پرسش گذاشتن، با مردم حرف زدن و این گفتن که آقا یوتیوب چیه و چی نیست. بعد شروع کردیم اومدن توش محتوا گذاشتن، پدرمون در اومد تا مردم بفهمن که آقا یوتیوب چیه و چه شکلی وصل میشه اصلا بهش، مثلا چی کار باید بکنی چی کار نکنی. ولی در مورد محتوا خودم جدی بخوایم صحبت کنیم، چند روز پیش داشتم تو ویدیو میگفتم خیلی برام شبیه دفتر خاطره است، شبیه یک ژورنالش میگه، قشنگ یه سری ژورنال میمونه. من برام درآمده از توش مهم نیست، اهمیتی نداره، یعنی بهش فکر نمی‌کنم، چون میدونم در نمیاد حالا یا اگه بخوام از توش پول در بیارم این راهش نیست. میدونم که باید یه کار دیگه بکنم که پول در بیار، پولای از برنامه‌های دیگه بسازم و من اون آدمی نیستم که اون برنامه رو بسازم که پول در بیارم. پس بهش نگاه نکردم اون شکلی، بیشتر برای دیل خودم میسازم و ویدیویی میسازم که خودم برم بشینم هی نگاش کنم. مثل اینستاگرام هم میمونه، من هر چند وقت یه بار حوصله‌ام سر میره یا مثلا دلم میخواد بشینم خاطراتمو مرور کنم، میرم یورو اینستاگرام میچرخم میرم پایین، همینجوری میرم یاد این میافتم که این کجا بودم، این اینجوری بوده این اینجوری بوده و واقعا کیف میکنم. خودم از محتوایی که خودم برای خودم میسازم کیف میکنم، کاری ندارم که کسی دیگه کیف بکنه یا نه. یوتیوب هم بعد از یه مدتی که حالا مثلا یه سری چیزا ساختم دیگه به این نتیجه رسیدم اوکی ول کن، بیا شروع کن محتوایی بساز که خودت برگردی کنی کیف کنی. تو هفته هر اتفاقی بیفته ته هفته میچسبونم به هم دیگه و جدیداً میشینم در مورد اون چیزی که یه ذره دغدغه‌م هم هست تو سرمه میریزم بیرون حرف میزنم. حالا دغدغه خیلی بیشتر از جنس شاید خودشناسی، اسم قشنگی نیست دوست نه ندارم درسته، بگم، نه بابا همینه. ولی اسمش خودشناسیه. آره نه شاید بهش همینه گفت. واقعا. آره آفرین. آخه خودشناسی تو ایران اسم خوبی جا نیفتاد، آره یه سری چیز ولی دیگه اسمش بهش خودشناسیه. چسبوندن. آره ولی ماجرا همینه که آفرین. الان خیلی از بچه ها هم حتما این کارو میکنن که بشینن مثلا بنویسن آخر روزشون و احساساتشون و باریکلا. فکراشون و برنامه فردا و اینا رو. مثلا من خودمم دفترچه پر دارم از این ژورنالایی که آدم میکنه و من اصلا این آره ماهیت برنامه دیر وقتم هم همینطوریه که من آخر شب میشینم مثلا راجع به اتفاقایی که تو روز افتاده قدیم مینوشتم، الان میخوام اینو بکنم ژورنال تصویری، ژورنال صوتی در واقع مهمتر، باریکلا. صوتی مثلا. و بعد حالا گاهن مثلا مکالمه هایی که با بقیه دارم و اینا. ولی این یکی از اون کارهاییه که تو برای خودشناسی انجام میدی، یعنی این یکی از اون، این قطعا از اونجا میاد. یعنی من دفعه مثل اول دفتره است، آره دقیقا دقیقا همونه، فقط آفرین دارم آره تصویرش میکنم. آره دقیقا همینطوریه. همون ماجرای اینه که تو آگاه میشی به این که امروز چه حسی کردی، امروز مثلا چه تجربه کردی، نسبت به این تجربه چه جوری بود، امروز ترسیدم، امروز هیجان زده شدم. این میشه خودشناسی دیگه، مرحله دقیقا اولشه. درسته، دقیقا همینه. باریکلا. بعد تو یکم و اینا رو از نگاه اینم خوشم میکنی نمیادش که به کسی دستور ترامات هم بدم، در اینم میاد. هست. باریکلا دقیقا. چی؟ ببین به من یکی دستور بدن از منظورت این چیه؟ اصلا خوشم نمیادش که یه کاریو که خودم میکنم میدونم هم درسته به کسی بگم بری تو هم انجام بدی.
چون چیزی که میدونم تو روانشناسی هست اینه که آدم با آدم، زندگی با زندگی، نفر با نفر، همه چیش فرق میکنه و تو آره. نمیتونی یک دستورالعمل رو برای همه استفاده بکنی. حتی اگه اون دستورالعمل عمومیه ها، تو باز حق اینو نداری که به کسی بگی اون کار بکن. و اینو من قول میدم به شما، هر جای دنیا هر کسی رو دیدی بهت گفت یه کاریو بکن یا یه کاریو نکن، داره یا سر چیره میماله یا دروغ میگه یا یه چیزی رو میخواد بهت بفروشه، یه کارش اینجوری داره میکنه. پس با اینکه مطمئنم و میدونم که میدیا میخواد که تو دستوری باهاش برخورد کنی، یا تو پستی که بهت میگه این سه مثلا تا کارو نکن، این سه تا کار رو بابا نکن، ای وقتی اینو به تو میگه بابا. تو گوش میدی و میری میبینی چی گفته، ولی چون اشتباهه نمیکنم، آره میدونم اون درسته. اشتباهه. آره منم همینو میگم دیگه، من ته دلم میدونم که این اشتباهه، اصلا غلطه این، واسه این منم آره اصلا نمیکنم دیگه، میدونی یعنی من میدونی دل به این الگوریتم نمیدم، یعنی آفرین من ترجیح میدم در طولانی مدت بیشتر آفرین، ویو بخورم. خوب شد گفتی. من اگه یه چیز باشه تو دنیا واقعا ازش خیلی بدم بیاد، اینه که بنده کسی یا چیزی باشم، آره فیکس. بنده کاری باشم یا چیزی باشم. یعنی دقیقا دوست ندارم برای اینکه مثلا یکی بهم بگه که من به تو پول میدم یه کاری رو انجام بدم. اگه من خوشم بیاد دوست دارم اون کارو بکنم و ازش هم پول در بیارم. یا مثلا برای اینکه از گشنگی نمیرم غذا بخورم، برای اینکه سرم درد نکنه سیگار بکشم. میدونی دوست ندارم برای کسی کاری رو انجام بدم تا وقتی که برای خودم نباشه، تا دلم نخواد دوستش نداشته باشم اون کارو بکنم، اصلا آره خوشم خیلی نمیاد. موافقم. بعد تازه فکر کن که اون چیزه حتی اون آدمه حتی آدمم نیست، یعنی مثلا یک آره کد برنامه نویسی شده است که مثلا الگوریتم اگه 3 ثانیه بیشتر نگاه باریکلا. کرد رکامند کن، اگه نکرد نکن، بابا اصلا دست از سرم بردار. و من یا نه خودم یه هم چیزی با چیزایی که مغزم نگاه دارم میکنم مقابله میکنم. همینطوریه. یه مبارزه‌ای دارم میکنم جدیدم، مخصوصا تو اینستاگرام با خودم، اینه که اکسپلور میبرتت دیگه، خودمونیم بخوای نخوای میبرتت، اون بلده آره. الگوریتم رو شناخته. قطعا کلی روانشناس پشت این قضیه نشستن که بفهمن تو چه جوری میتونید ادیکتد شی روش. و مثلا دیدی یارو الاغ ملق میزنه، یارو تبدیل به آدم میشه، کفش میفروشه. آره. یا آیه مثلا یه دیگه دونه ویدئوهای خره، اینطوریه. یه دونه لگد میزنه به یه ترانزیشن زده مثلا به یارو که پرت میشه تو مغازه، میاد میگه من وای اینو آره میخوام دیدم اونو، بفروشم. آره آره دیدم این و چیزای همه اینطوری اینا، یا دیدم. مثلا آره. این چیزا، این قلابا بهش میگن قلاب دیگه. ام. هر ویدیویی که قلاب داره، لحظه‌ای که قلابو میبینم تو سرم به خودم یاد میزنم دادم که میره. میزنم سرم میگم که حسین این قلاب داره، اصلا مهم نیست چی میخواد بگه یارو، به هیچ عنوان دیگه مهم نیست یارو اصلا میخواد خفن ترین آدم دنیا باشه که میخواد منو از به آگاهی برسونه، یا اینکه نه یه فروشنده یه مغازه‌ای میخواد یه چیزی بگه. قلاب دیدی بزن بره. آره منم همینطوری ام الان. قلاب دیدی بزن بره که تو، چون تو داره تو رو ابله فرض میکنه. این چیزی که من تو ذهنم به خودم میگم آره نه واقعا همیشه. همینطوریه. ماهی هم مگه که قلاب میندازی آه، واسم؟ من خودم من خودم میرم اون کانتنتی که میخوام رو نگاه میکنم، تو لازم نیست منو هوک کنی. ای آره بابا. نمیخواد من بی شرف برای چی میندازی آخه مگه؟ ماجرا چوپون بازیه، هر کی چوپونه بهتری چوپون بازیه، باشه مثلا به میمونه تو بیشتر قفسه. پول من در اینو میاره. ای بابا. آفرین چوپونه، دقیقا قضیه چوپونه. من وقتی خیلی که عجیبه. مخاطبم و براش احترام قائلم، گوسفند فرضش نمی کنم که واسش چوپونی بکنم. بعد میشینم تو باریکلا. خونه چوپونه رو نگاه میکنم که چه پولی داره در میاره. آفرین. اینطوری شم حالا که آلی اینا مثلا چیزاییه که توی لعنت بهش، واقعا اینا چیزاییه که در مورد مدیا داریم حرف میزنیم، ولی وقتی تو زندگی واقعی هم که میری با آدما تک به تک روبرو میشی، مخصوصا برای منی که مدیر عامل یه شرکت بودم مثلا 4 5 سال، بعد نفرات رو می آوردم استخدام میکردم باشون کار میکردم، خیلی بیشتر ملموس میشه اونجا. من با این عقیده یه شرکت ها آوردم بالا که بتونم به آدما احترام بذارم، کسایی که استخدام میکنم و سعی کنم تا جایی که میتونم بهشون احترام بذارم. براشون ما هفته یه جلسه میشستیم با هم دیگه حرف میزدیم، شبیه درمان بود، شبیه گروه درمانی بود. حالا ما اسمش بازم میگم نمیذاشتیم درمان، به خاطر اینکه تو شرکت اصلا یک بار معنوی داره، ما این کار دوست نداشتیم بکنیم، ولی میشستیم دوره هم از هفتمون میگفتیم و حرف میزدیم. بجز کار، از کار نباید حرف میزد کسی.
یا مثلا این سری کارا این شکلی میکردم که این مخالف پول در آوردن لعنتی. مهم. یعنی تو میای به چیزای انسانیت فکر میکنی، به معنویات فکر میکنی، وقتی میخوای پول در بیاری با پول در آوردن یه ذره مخالفن، یعنی اصلا جهتشون یکی نیست. آره تداخل داره اصلا. تداخل داره، خیلی آره تداخل داره. این به خاطر اینه که این دست پرورده حکومت دیگه، یعنی تمام همون حکومت‌ها، نه یعنی فقط اینجا، همه آره حکومت‌ها، جدی میگم آره اینو. چیزش آینش دیگه، یعنی اون جوری آفرین. که اون حکومت با مردمش برخورد میکنه، مردم آره. هم با مثلا موبایل تو دستشون همونطوری برخورد میکنن مجددا. بله. که دیگه به تمام چیزا دیگه ربط داره، از سیستم آموزشی تا نمیدونم آره، هم دیگه به آره. همه چی دیگه مرتبط میشه. آره همینه دقیقاً. و ایناش هم خیلی خستم میکرد، اینم بازم بگم که این اتفاقا هم خیلی منو خسته میکرد، چون پول خیلی برام اهمیتی نداره، خیلی کم اهمیتش. اینا نیستم که برم بدوم بگم پول کجاست ریخته برم پول در بیارم، پول زیاد میخوام، من دوستم سوار این ماشین شم، دوستم سوار اون فلان فشم، سوار اون یکی بشم، اون بشم. اگه الانم مثلا چیزی دارم از پدرم رسیده، من سعی کردم فقط یه ذره ارتقاش بدم، همین. وگرنه مثلا برگردیم به زمان خودم، مثلا زمانی که شروع کردم به کار کردن، من 100 بار دیگه هم کار میکردم، نمیتونستم مثلا خونه بخرم هیچ وقت مثل بابام، چون اون زمان میشد، الان نمیشه واقعا این کارو کرد. من فقط تونستم تا جایی که به نظرم رسیده یه ذره آپگریدش کنم، همین. ولی واقعا باز معنویات با اون پول در آوردن خیلی فرق میکنه. توی یکی ویدیو در مورد همین حرف میزدم آلی، این که من 2 تا کاراکتر دارم، دوست دارم هم اون باشم هم این. خب هم دوست دارم برم سوار بوگاتیشم، هم دوست دارم برم وسط جنگل هیزم بشکنم، خب و مادیات جداشم. این برقرار کردن یک صلحی بین این دوتا خیلی سخته و بیشتر به سمت اون پول نرفتن، سمت پول میچربه تو زندگی من. برای همین خیلی دوست ندارم خودم رو جر بدم برای کار کردن و پول در آوردن. آره واقعا منم همینطوری هم، به خاطر اینکه اون پوله چیز دیگه. از اینجا میخواستم ربطش بدم به هوبی و اینا، ولی یه خورده زیاد حرف زدیم، بذاریمش واسه یه دفعه دیگه هوبی رو. ولی نکتم اینجاست اوکیه. که اون سپریچوالیتیه واسه من خیلی مهمتر از اون پول است. میدونی چی میگم؟ یعنی من همش به این آره. فکر میکنم که من اگر بتونم یه آدمی باشم که با خودش و خدای خودش رو راسته و ارتباط داره، خیلی بهتر از اینه که پول دارشم و اینا. و بعد من اگه آفرین. کار آره. غیر شرافتمندانه انجام بدم، شب حالم با خودم بده. واسه همین و الان حالا زده و الانی که ما زندگی میکنیم، راه پولدار شدن راه خارکستگیه دیگه. یعنی تو باید یا آره. سر یکی رو آره. بکنی زیر آب، یا باید حق یکی دیگر رو بزنی، یا باید پول زیر دستتو کم بدی، یا واسه همین بله. من اصلا اونو گذاشتم. من میگم آقا من هر چقدر که پول اومد تو زندگیم اومد، من با همون بازی میکنم، با آفرین، همون دقیقا همینه. استاندارد میرم. به ایده ای که داشتم میگفتم گوش بده، من دارم میگم بدم میاد کسی بنده کسی باشم، خب دارم میگم دوست ندارم دیگه، دوست ندارم به خاطر پول و یه سری چیزا برای آدمای دیگه کار بکنم. بعد یه شرکتی دارم که توش کارمند دارم که داره واسه من کار میکنه، خب آره. نمیخونه به هم دیگه. یعنی من دارم میبرم زیر سوال، یعنی من دارم اینجا دیگه خودخواهی میکنم و از اون آدم برای خودم کار میکشم. خب این که با اون چیزی بیسیکلی که آره. داری فرق میکنه که حسین اینجوری که نشد، که این که نمیشه که اینجوری که داری فکر میکنی. پس تو شعار داری میدی چرت و پرت نگو، فهمی؟ آره البته که اینا تئوریه، تو وقتی که بخوای عملیش بکنی میشه این که تو به عنوان CEO، به عنوان مدیر عامل باید جوری رفتار بکنی که آدمای زیر دستت این آفرین. حسو نکنن که برده آره. یه کس دیگه ای شدن یا دارن برای یه کس دیگه ای کار میکنن و اینا، آره. که حالا اونم میادش مثلا کار توی نمیکنه. آخه اونم میره مثلا باید گول بمالی، مثلا چه گولایی آره بمالی، باید بری یه دونه اچ آر بیاری، اچ آرت بره مثلا بچینه، برنامه ریزی کنه براشون، برنامه‌های تفریحی بذاره، شهر بازی ببره. وای خیلی دیوونم میکنه. همینجوری برمیگردی میری میبینی یا میخوری میبینی تو جامعه هم خب دارن با ما همین کار میکنن، دنیا اصلا این شکلی شکل گرفته.
و ما هممون داریم میدونیم برای 10 تا ثروتمندی که تو دنیا دارن کنترل میکنن هممونو و آره این دیگه همینطوری میاد پایین دیگه، به صورت هایارکی آفرین. همینطوری هی میاد پایین. آره حالا و تو از هم این برم خب نمیتونی جلوش وایسی، هیچ کاری نمیشه کرد. فیکس الان یوتیوب من فکر میکنم یه راهرویه که تو از وسط این هایارکی بتونی با خلاقیت و دید خودت بیای بیرون، اصلا کلن اصلا از این هایارکی بیای بیرون. تنها چیزی که بالا سر توی گوگل دیگه، که مثلا اگه تبلیغ آره نداشت ما پولی نه، حالا اون یه دونه اوکی، اون اشکال نداره ولی این که تو همه چیزش زیر دست خودته رو من خیلی پایشم. امیدوارم که آره منم به اینو نظرم خیلی بتونه این بیشتر جا بیفته اصلا. بیشتر میشه، نه فقط یوتیوب بلکه حالا اگه در مورد آینده بخوایم حرف بزنیم که به نظر من خودش یک برنامه جدا آره میخواد که بگیریم، اونم اینه که واقعا AI که داره میاد و فکر میکنم این پردازنده های کوانتومی که بیاد دنیا اصلا یه جای دیگه میشه. باید نفر برای خودش کار کنه، حسم اینو میگه که بعد دیگه نفر برای خودش کار بکنه، اینجوری نیستش که شرکت های گنده بزرگ فلان اینجوری بتونن کار کنن و دیگه نفر جاشو که خب قطعا به ماشین میده. خب اون وقت نفر آزاد میشه، تعداد آدمو قطعا کمتر میشه و هر کدوم باید فریلنس کار کنیم، برای آره خودمون درسته، کار کنیم. آره به آره. این اتفاق برمیگرده مطمئنم میرسیم. دوباره، برمیگرده به همون داد و ستد شخص به شخصی که قدیم بوده. یعنی اومده یه آره پیک کارفرما کارمندی گرفته و بعد دوباره برمیگرده به این که شخص من یه آره چیزی رو از شخص حسین میخواد، اون چیزی که حسین آفر میخواد رو بهش میدم و اون چیزی که ازش میخوام دقیقا ازش میشه همون داد و میگیرم. ستده، ولی حالا میشه مثلا یا ویو یا دیجیتال. میشه توجه، همه آره اینا میشه، همه اینا امکان داره بشه. و یه چیز دیگه ای هم که هست اینه که این بحث خودشناسی و این داستانا خیلی قراره بیشتر بشه. آدما منم خیلی نظرم دارن به همینه. سمتش میره، آره آدما منم خیلی دارن نسبت به آگاه این تر میشن. خوشبینم. آره ولی دوستام نیستن، دوستام میگن که تاثیر اون این سه تا کارو نکن، تاثیر اون بیشتره. من دوستام تو تیم اونا، یعنی تو تیم که یعنی منظورم که تفکرشون آره پسیمیسته، یعنی اینطوری که یه بد میشه، منفی میشه، ولی من ببین بخوام در مورد آپتیمیستم نسبت آگاهی، ببین بهش. مثلا قضیه آگاهیه. تو آگاه نیستی، اون میاد به تو میگه این سه تا چیز رو انجام بده، تو 10 تا 20 تا 30 تا 40 تا ازش میبینی، این سه تا رو بهت میگه و تو آگاه تر میشی. تو آره آگاه درسته. ترشی نمیری دنبال اون که اون بهتون رو بگه، تو میری دنبال چیزای دیگه و هر چی که آگاهیت بیشتر میشه هی به خودت بیشتر برمیگردی. خب و وقتی به خود برگردی دنبال خودشناسی میری. آره منم اگه موافقم نری، که اگه مسیر نرفتی آگاهی رو نمیشه جلوشو گرفت. یعنی اصلا آگاهی یه نمیشه جوری جلوش گرفت. میاد میزنه زیر تو، میبره با خودش اصلا. دقیقا یه جا کاتالیزور من هم کجا داره. آگاه شدم، من اونجا آگاه شدم که رفتم تو بچه ها خانواده های دیگر رو دیدم، تناقض رو دیدم که زندگی های متفاوتی وجود داره، شروع کردم از اونجا هی تجربه کسب کردن، کارهای مختلف کردن. آها من تورم میبردم، راستی خیلی کارا کردم اینو چه نشد بگیم خیلی جالب. ها. مثلا تور عکاسی میبردم، تور طبیعت گردی میبردم، با کلی آدم اونجا آشنا میشدم، از تونا کلی اینفلوئنسر اینستاگرام در میومد، کلی ارتباط، خیلی کارا کردم. ببین بخوام خاطراتمو بنویسم واقعا میتونم کتاب بنویسم، خیلی هم بامزه است، دونه دونه خاطرات. فقط بعدیش اینه که مغزم داره فراموش میکنه خیلی چیزا رو. ولی شت. آها برای من مثلا خورد به اونجا آگاه تر شدم، همینجوری هی مسیر اومد جلو، دیدم که چه چیزایی رو باید خدافظی کنم باهاش تو مغزم، اونا اشتباه بوده و هرچی جلوتر میرم ناآگاهتر میشم. جدی هرچی آگاهتر میشم ناآگاهتر میشم و امیدوارم که دیوونه نشیم. فقط اینو خیلی جدی میگم، آره اینم هست، چون ممکنه هرچی میری تش جلوتر دیوونه میمونی دیتا شی. وجود نداره. واقعا آلین به نظر من هنوز دیتایی وجود نداره، برای سوالای من دیتایی وجود نداره آره هنوز به و من زبان نمیدونم چی فارسی کار که باید بکنم. اصلا دیگه نداره. فارسی که اصلا نداره. آره بعد میری مثلا میبینی، میری وارد اینا میشی، میخونی، میبینی که اوه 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 تا حالا چی کار داشتم میکردم پس. آره فیکس. و دیگه در مواجهه با تمام چیزهایی که میبینی، الان مثالش هم میزنم دیگه، طرز فکر کردن فرق میکنه. وقتی که آگاه تری، وقتی چیزی رو میبینی طرز فکر کردن در مورد اون فرق میکنه. تو دیگه قلاب هوکت کار نمیکنه نمیکنه، دیگه، آره بابا. قلاب واسه کار نمیکنه. مثل عکاسی مونه، من اولین چیزی که فهمیدم تو عکاسی این بود که عکاسی زندگی منو واقعا عوض کرد. عکاسی باعث شد که من با قاب آشنا شم.
تو قاب که آشنا میشی زندگی رو چیز دیگه میبینی. تا قبل از اینکه عکاسی کنم مثل آدمای دیگه همینجوری راه میرفتم خیابون در دیوار نگاه میکردم، ولی وقتی عکاسی یاد گرفتم همه گوشه گوشه لحظه لحظه جا نورای مختلف رو دقت میکردم. مثل نقاش میمونه، نقاش خیلی دقت میکنه، مثل موسیقیدان میمونه، به تمام صداها دیگه ریاکشن متفاوتی نشون میده. آره و قطعا همینطوره. اینطوری باشه، برای من آره آره اینطوری نه نیست ولی همینطوره. چون برای تو باید اینطوری باشه. عکس هم همینطوریه، تو دیگه تمام زندگی تو قاب میبینی، تصویر میبینی، چیزای خوشگل رو نگاه میکنی، بعد دیگه زیبایی شناسی میفهمی چیه، کادربندی میفهمی چیه، نور رو میفهمی چیه. خب تو یه داری آگاه تر میشی دیگه، تو دیدت عوض میشه. در مورد خودشناسی هم همینه، تو وقتی که یه سری چیزا رو آگاه میشی در موردش دیگه دیدت عوض میشه، آره تاثیر همون دیگه تاثیر پروانه‌ای آره. میذاره. یه آفرین، تصمیم یه تاثیر جا پرونیز. یه جور دیگه ای تو رو جلوتر نسبت به یه چیز دیگه ای اصلا بی ربط یهو آگاه میکنه. آفرین، اصلا آره تو میبینی همینطوره. که دیدت عوض شده نسبت به قدیمت، تو با آدمای شکل دیگه ای حرف میزنی، با خودت جور دیگه رفتار میکنی و زندگی عوض میشه، تغییر میکنه. این جالبه. من این به اینجا میرسن، خیلی ها میرسن به اینجا. آره منم موافقم که نهایتا اون آگاهیه راه خودش رو تو زندگی همه یه جوری وا میکنه. حالا نهایتا بعضی وقتا هم با درد و زور و ایناست، جلوشو نمیشه آفرین، گرفت. آره آره نه جلوشو نمیشه چون گرفت. کاتالیزورش درد دیگه، رنجه، در آره سافرینگ در واقع. هر چقدر زجر میکشی بیشتر انگار آگاهی رود کار مگر میکنه. اینکه یکی تصمیم بگیره بیاد مثلا جلوی دیتا رو بگیره، برگردیم به دوران قدیم، آره اینترنت قطع شه، با آتیش خودمون رو گرم کنیم. آتیش فیکس. آره اونم اون آگاهی معکوسه دیگه، یعنی اون آره یک دیگه. شخص آگاهه که داره همه رو سکریفایس خودش میکنه. یعنی برات اونم یک میگردونه به آدم مازلو آگاهی دیگه. لازم داره که این کارو بکنه. اونم دقیقاً اونم یه آدم آگاهی میخواد که برات گردونه به هرم آره مازلو، تو مجبور شی فقط برای خورد و خوراک و زنده موندن تلاش کنی. آره فیکس. ایول اینا که خیلی بحثای جالبیه. حالا من از تو دعوت میکنم که یه بار دیگه هم با من باشی. حتما. این سری که یه خورده بیشترم آشنا شدن بچه ها هم همینطور دیگه، از اولش بریم صحبتای از آره دیگه امروز به خاطره بعد رو نگیم. بکنیم. آره آره و میفهمم. اینکه حسین خیلی حال داد، دمت گرم، خیلی فدای تو چسبید. بشم، قربونت برم این اینجا، منم خیلی آخرش خوش حرفی گذشت. چیزی اگر میخوای؟ کریم نه والا حرفی که ندارم اصلا، چیزی مثلا ولی دوست دارم بازم بیام بشیم با هم دیگه خیلی حرف بزنیم. آره چون حتما. ببین اکثر پادکستایی که میرم با بچه‌ها حرف میزنم از خاطراتم مجبورم بگم و این تعریف کنم که من کی بودم و چی بودم و کجا رسیدم، بعد شروع کنیم در مورد چیز دیگه حرف بزنیم و این خیلی بامزه است که بتونیم مثلا بازم با هم صحبت کنیم، اونجا دیگه چیزای جدید حرف میزنیم، آره کارهای آره دیگه آره میکنیم. آره مثلا تو خود خاطراتم کلی چیز هست من هنوز نگفتم از آره شیشه دستمال کشیدن سی دی فروشی من کار کردم تا شت تایپیست چیز بودم، فکور بودم. دم فکور. آره. فکور چی بود؟ چرا اینقدر آشناست؟ فکور مال دانشگاه بودن، این آموزشگاه های دانشگاه بود. فکر کنم آره یادم اومد. کنکور. چقدر عجیب. آره ولی بابا. آره حالا من چنل تو رو توی دیسکریپشن میذارم که بچه ها هم داشته باشن. لطف و می‌کنی. اینکه بازم دمت گرم که اومدی. و نهایتا آره نکتهش اینجاست که آدمایی که حرف برای گفتن دارن اینا باید برن یه دور همه پادکستا زندگیشون تعریف آره. کنن، بعد از اونجای بعد برن همه پادکستا و راجع به اتفاقات دیگه صحبت کنن. من آره. خودم به طور آره. کلی هر چقدر آدما پادکست بسازن من موافقم. هر چقدر آره. آدما برن تو برنامه‌های همه، چون خارجم می‌بینی اینطوری شده دیگه. الان یارو تور پادکست میذاره، یعنی میگه آقا من آفرین. این ماه میخوام 30 تا پادکست رو برم صحبت کنم. تو آره. همش هم میره صحبت میکنه. اصلا هم اینطوری بابا نیستش من که نمیدونم من چرا دیروز اینقدر مثلا پادکست بودم. گارد دارن همه که پادکست زیاد شده. آقا زیاد چه اصلا، من آره هر خودم چقدر پادکست بیشتر زیاد شه شه، بهتر. هر چقدر آره آدم با جاش هم حرف هست. بزنن. آقا تو محتوا رو دوست داری ببین، دوست نداری نبین، چیکار به این داری که آره کی زیاد فیکس. میشه کی کم میشه. آره همین. خلاصه که امیدوارم بازم بیای و ادای بازم تو بشم. ببینم تو. همین چاکس، خسته نباشی. قربونت برم، فدای تو. دمت گرم. فعلا. خداحافظ. خب این اینجا قط.